تو دائما باید بتونی تو اون ظرف بازی کنی، تو اون زمینه بازی کنی و تو باید بتونی که خلاق باشی. من تو این زمینه چیکار میتونم بکنم که گل بزنم؟ به کورنر حسین وفایی خوش اومدید. حسین طراح ارشد خودروی کرمان موتوره. تقریبا همسن منه کرمان موتور. امروز به کوزی کورنر اومده تا با هم در مورد فرایند خلاقش صحبت کنیم. با یک خودکار بیک و کاغذ. در مورد اینکه اصلا یک طراح خودرو چه پارامترهایی تو ذهنش هست، درگیر چه موضوعاتی میشه گپ بزنی. تو وسط در واقع هنر و صنعت و مهندسی وایستادی. تو گفتگو من متوجه شدم که اصلا طراحی خودرو از کجا شکل میگیره، چه جوریه، وابسته به چه متغیرهاییه، دائما در چالشی، چقدر طول میکشه. تمام این پروسه تا 7-8 سال پیش در سطح جهانی 1.5 سال الی 2 سال بود. این سوال اصلی برای من وجود داشت که چرا اکثر خودروها توی دنیا مشابه هم هستن. جواب این سوالم رو هم توی این گفتگو پیدا کردم. با هم دیگه جوینت ونچر ایجاد کردن. در مورد این که چرا ایتالیا رو ول کرده برگشته داره توی ایران کار و زندگی میکنه صحبت کردی. کالچری ایجاد بکنی توی مجموعه‌ای، توی فضایی که تا به حال نبود. در مورد کوزی کورنرش، من از کودکی واقعا کرمان رو دوست داشتم. در مورد هدفش توی زندگی، دانشگاهی که توش درس خوندم تو ایران ایجاد کنم. اگر فکر میکنید این موضوعات برای شما هم جذابه، با من و حسین وفایی چه موضوع همراه باشید. 100% یه چیزی رو خودت انجام بدی اصلا یه اپروچ غلطیه. یعنی اصلا چیزی به اسم خودروی ملی یه چیز غلطیه. خب قبل اینکه بخوایم بریم گفتگو رو ببینیم، یه 1 دقیقه وقت تو به من بده. قطعا میدونی که ما هدفمون اینه که تبدیل بشیم به پادکست بین‌المللی. گوردون واگنر رو تصور کن، طراح ارشد مرسدس بنز. تو دوست نداری بدونی این آدم فرآیند خلاقش چیه؟ چه جوری به کار خودش داره نگاه میکنه، فکر میکنه؟ من که خیلی دوست دارم. امیدوارم تو هم دوست داشته باشی. برای اینکه بتونیم همچین آدمهایی رو به کوزی کورنر بیاریم، به کمک تو احتیاج داریم. ازت میخوام پلتفرم‌های مختلف ما، مخصوصا یوتیوب رو دنبال کنی، سابسکرایب کنی. دنیای امروز دنیاییه که هر چقدر مخاطب تو بیشتر باشه، قدرت رسانه‌ایت بیشتر باشه، فرصت و احتمال حضور آدم‌های شناخته شده در سطح بین‌المللی بالاتر میره. بریم ببینیم با حسین وفایی در مورد چه موضوعاتی صحبت کردیم. طراحی خودرو. بله. رابطه طراحی خودرو با خلاقیت چیه؟ وقتی میخوای بشینی پای یه پروژه، چجوری بهش ورود میکنی؟ چجوری اصلا در موردش فکر میکنی؟ کلا مقوله دیزاین ارتباط مستقیمی با خلاقیت داره. دائما باید فکر بکنی که من چطوری میتونم این محصولی که قرار مصرف کننده استفاده بکنه این یک شکل و شمایل جدیدی داشته باشه نسبت به این همه ورژن موجودی که توی در واقع فضای زندگیت هست و ماشینای مختلفی که از قدیم بودن و خب این کار خیلی سخت میکنه. دائما در حال خلق یه اتفاق جدید هستی، انگار که وارد یه دنیای دیگه میشم. اون لحظه‌ای که روی کاغذ سفید متمرکز هستم و اون خودکار بیک دستمه و فکر میکنم که این الان چراغاش چه شکلیه، شبیه چه آدمیه یا شبیه چه موجودیه، یا دارم واسه یک کی طراحی میکنم. میدونی خیلی مهمه. دیزاین بریف اون محصول یه جورایی مثل یه راهنماست که مثل یه در ورودی به اون دنیاه. بعد حالا تو اونجا میتونی در واقع اون افکار و ایده ها و نهایتا اون سلیقه خودت رو متناسب با اون افکاری که داری برای اون مخاطب هدف طراحی بکنی. یعنی مرحله اول چیزی که تو ذهنت میاد اینه که من چیکار کنم که نو باشه، چیکار کنم که بقیه مثلا برندها انجامش ندن. عیناً دقیقاً برای من همین خیلی مهمه. ولی از اون طرف هر خلاقیت و هر نو بودنی هم صرفاً مهم نیستشون. مهمتر اینه که این فرم جدید یه فرم، حالا به قول ما کسی که تو حوزه دیزاین کار میکنه، پخته باید باشه. میدونی یعنی این که شما میتونی یه کار جدیدی بکنی ولی فاقد ارزش باشه و خب این آسیب زیادی به اون برند میزنه و تو خودروسازی شما واقعا جای اشتباه نداری.
مسئولیت سنگینی یک جسم بسیار پیچیده بزرگ و تو وسط در واقع هنر و صنعت و مهندسی وایستادی. یه لبه برنده تیزیه که بیشتر این وریه یا سمت هنره؟ بیشتر سمت مهندسیه. میشه اصلا برامون باز کنی که چه مواردی رو باید تو طراح خود رو لحاظ کنی، چه موضوعاتی، چه پارامترهایی، چه چیزهایی رو باید لحاظ کنی وقتی که پروژه جدید داره برات میاد، بریف جدید به دستت میرسه؟ ببین خب رشته تحصیلی من ترانسپورتیشن دیزاینه. من این رشته رو در واقع ایتالیا خوندم و رشته آرزوهای دوران نوجوانیم رو شروع کردم بخوندن. رشته ترانسپورتیشن دیزاین یا طراحی وسایل حمل و نقل رشته تعریف شده ایه تو دنیا. خب فوکسش روی طراحی استایل و اون وجهه هنریشه. میخوام سیلابس‌های درسیشو به شما بگم که شما به هر حال خواص مواد رو میخونی، دانش شناخت متریال ها، شما ترسیم فنی نقشه کشی رو میخونی، شما یه بخش نه خیلی عمیقی ارگونومی رو باید مسلط باشی و طبیعتاً یه کلیاتی از در واقع پکیجینگ مهندسی خودرو. ولی تقریبا میتونم بگم 80% اون مهارت‌های هنری شما تربیت میشه تو دانشگاه. اول شما رو با مباحث مهندسی موضوع درگیر میکنن، بعد سعی میکنن سمت بعد هنری و طراحی ببرن. دقیقاً همینه. یعنی شما تو ترم اول دوم به شما یعنی بهت نشون میده که آقا این بدن خود رو این کار کرده داره، این اتفاق داره میفته. اون قسمت خوشگلاشو اول بهت نمیدن. یعنی آره، یعنی لحاظ فیزیکی ذهنت رو آماده میکنن که بتونی علمی بهش نگاه کنی، بعد حالا که زیرساخت علمی آماده شد حالا بتونی تو اون فضا با اون دانشی که الان کسب کردی، با اون شناختی که کسب کردی، حالا بتونی طراحی کنی. چون بدون دونستن اینا طرح تو تقریبا هیچ ارزشی نداره. نهایتا یه نقاشی روی دیوار اتاقت. ولی به خاطر همین میگم که ترم اول دوم با تو اینا رو کار میکنن، به تو اینا رو میگن، این حرفای تند و حتی بهت میزنن و ذهن تو آماده میکنن که فردا اگر وارد فاز کار حرفه‌ای خاصی بشی، قرار نیستش که اونجا تو بشینی اونجا کاغذتو بذاری و با خودکار تو، با فتوشاپ تو، با لپتاپت عشق کنی و هر کار دلت خواست بکنی، هر جور که دلت خواست طراحی بکنی. اصلا از این خبر نیستش. پس برای همین میتونیم بگیم که علت این که disruptive innovation توی ظاهر خودرو اتفاق نمیفته اینه که کامل گره خورده به مباحث فیزیکی و علمی که تو دائم باید اونها رو لحاظ کنی. بله. خب ولی عوضش مثلا اونور من میبینم توی نمایشگاه‌های مختلف که کانسپت میارن نشون میدن، خودروی واقعی نمیارن. همینو بهت بگم. خب اونجا انگار فقط میخوام بگم ببینید ما اگه بخوایم طراحی کنیم چطوری میتونیم طراحی کنی، ولی توی مثلا خروجی ها چیزی که واقعا آدما دارن سوار میشن استفاده میکنن، تو اصلا یه مسیر دیگه ای رو میبینی و متوجه میشی. دقیقاً همینطوره. یعنی اصلا ماشینای کانسپت تقریبا شاید بگم نمود واقعی همون تفکر آزادانه است که شما میبینی همه چیز توشون اغراق شده هستش و شاید بگم که اون طراح یا اون مرکز طراحی یا اون دفتر طراحی که اون ماشین کانسپت رو ارائه میکنه تقریبا تو هم میگم آزادانه، بسیار دسته باز و بدون بسیاری از محدودیت‌های مهندسی. تقریبا محدودیت مهندسی وجود نداره دیگه. هیچ کدوم از قوانین رو، هیچ کدوم از رگولیشن ها رو، هیچ چیزی رو نباید رعایت بکنی. البته کانسپت کارکرد مشخصی داره. برای این نیستش که تو صرفاً تو بگی که ببین من اگه دستم باز بود چیکار می‌کردم. کارکرد کانسپت اینه که در واقع ویژن آینده برند رو نشون بده. من دیزاین هد این برند یه خودرویی رو حالا اینجوری بگیم آزادانه طراحی کردم و میخوام نشون بدم که این برند تو 5 سال آینده قرار به چه سمتی بره. یعنی اون ویژن برند چرا باید نشون بده؟ برای اینکه فیدبک مخاطب رو از بازار بگیره. یعنی میتونیم بگیم که یه چیزیه که باید بازخورد بگیره، ببینه مسیر درستی رو داره میره، یعنی بازار آینده. برای بعضی از برندها اینطوریه، برای بعضی از برندها هم حالت دستوری داره که آقا این آینده بی ام است که چشم تو رو عادت بده به اینکه یه مسیو گریل، یه جلو پنجره بزرگ عجیب غریب ببینی، یا اینکه مثلا اصلا چراغ نبینی، یا اینکه ماشین ها مثلا یه موقعی کانسپت کارا آینه بغل نداشتن، دوربین داشتن و چند سال بعد ما دیدیم که این واقعی شد. آره. و دیگه واقعا آینه ها رو حذف کردن.
یعنی بخشیش نشون دادن جنبه‌های تکنولوژیک قضیه است، موضوع دیزاین نیستش که تو در قالب یه دیزاین خیلی آینده نگر اون رو ارائه میکنی، به طور کامل ویژن اون برند رو در حوزه‌های مختلف نشون میدی. اینطور نیستش که صرفاً فقط استایل رو بخوای نشون بدی. یعنی میتونیم بگیم که تو طراحی خودروهای کانسپت دپارتمان آرندی رابطه مستقیم با دپارتمان مثلا طراحی داره. بله. که بتونن حتی توی یک سری چیزها دستاوردهای خودشون رو به رخ رقباشون بکشن. عیناً همینطوره. یعنی تمام اون جنبه‌های تکنولوژیکی، فناورانه و حتی تیم بازاریابی و مارکتینگ، تمام اون سیاست‌هایی که یک برند داره به سمتش میره و دستاوردهای فنی که به همین الان آلردی به دست آورده رو ولی حالا قابلیت تجاری سازیشون نداره، حالا به هر دلیل رو میخواد نشون بده. یعنی صرفاً استایل نیستش که خیلی آینده نگه. شاید بعضی وقتا همین دستاوردهای فناوری جدیدی که تو من به قول شما مرکز آرندی هستش به دیزاینر ایده میده که بره سراغ دیزاین لنگویج هایی که شاید الان دیدنش عجیب غریب باشه. شما وقتی که وارد فاز طراحی خودروهایی میشی که قرار هست به دست مصرف کننده برسه، قرار هست وارد مس پروداکشن بشه، تولید انبوه بشه، تو باید جنبه‌هایی رو در نظر بگیری و با این چالش‌های فنی، مهندسی و قانونی دائما روزانه بجنگی و اگر که تو بتونی خروجی نهایی که از میاد روی خط تولید اون چیزی باشه که هم جدید باشه، هم خلاقانه باشه، به نسبت خودش زیبا باشه، این کار بسیار سختی که اگه بتونی از پسش بر بیای، خب به هر حال به عنوان یه دیزاینر موفق میتونی محسوب بشی. این هنر من طراح خودرو همینه که تو با تیم مهندسی، با محدودیت‌های تولید که من خودم به شخص خود به خاطر فضای کاری که توی ایران دارم کار میکنم و طبیعتاً ما به خاطر خیلی از مسائل از جمله تحریم‌ها دچار محدودیت‌های تکنولوژیکی و محدودیت‌های متریالی و خب طبیعتاً محدودیت‌های تولیدی هستیم و این کار رو دوچندان سخت هم میکنه نسبت به یه دیزاینری در دنیای آزاد که حالا هیچ کدوم از این مسائل وجود نداره داره کار میکنه. یعنی این چالش‌ها رو چند برابر هم میکنه. خب تو قدم اول چیزایی که طراح خودرو باش درگیره، اول مسائل علمی و فیزیکی و مهندسیه. بله. که ببینه مثلا رد شدن باد چجوریه، ارگونومی این خودروه چجوریه، اگه دارم از فلان مواد استفاده میکنم آیا میتونم تو طراحیم بیام مثلا این موج اینطوری رو توش انجام ساخته شدنی هست یا نه، میشه ساختش یا نه، بله. اجرا شدنی هست یا نه. تو قدمای بعد حالا میای میگی که اوکی تکنولوژیش رو دارم یا نه، مواد اولیه‌اش رو دارم یا نه. اینا هم تو رو محدودتر میکنه. عیناً. آیا تو فاز طراحی یک طراح باید به تامین مواد اولیه هم فکر کنه، به هزینه مثلا از دست رفته و در اومده مثلا اون خودرو اگه بخواد طراحی بشه ساخته بشه هم باید فکر کنه یا نه با آزادی عمل بیشتری داره کارش رو پیش میبره؟ این هم در واقع میشه سیاست‌های آرندی یک شرکت، یک برند، که حالا در واقع اون کسی که هد آرندی هست، ریسرچ اند دیولپمنت، تحقیقات توسط شامل بخش‌های مختلفی که یکی از بخش‌های جدیش طراحی استایل و دیزاین هستش، بخش‌های دیگه‌اش بحث‌های مهندسی الکترونیک و در قامت حالا کاتگوری اصلی مهندسی هستش. وقتی یه پروژه تعریف میشه توی بریف اون پروژه در قدم اول قبل از اینکه استایلیست اولین مرحله کار استایل دیگه کارش بخواد شروع بکنه، پرایس رنج قیمتی اون محصول مشخص میشه. حتی لیست آپشن های اون محصول این قرار هستش که تو چند ورژن عرضه بشه یا نشه، با چه آپشن هایی قرار عرضه بشه. همه اینها باید در بیاد تا اون پرایس رنج مشخص بشه دیگه. و بنابراین وقتی میگیم پرایس رنج معلومه تو دیزاین بریف، یعنی به همه اینها ریز به ریز فکر شده، با تک تک تامین کننده ها صحبت شده و اونا اول این کارشون میکنن بعد تازه سفارش میدن به دپارتمان طراحی. این اسمش هستش زنجیره تولید که عموما بخش زیادیش آوتسورس برای همه سازنده‌های خودرو و شما از قوای محرکه بگیر تا تریم داخلی تا ریزترین چیزها رو، یه زنجیره تولید هستش. با تک تک این تامین کننده ها گفتگو میشه، صحبت میشه
و یه در واقع یه عدد رقم‌هایی در میاد و همه این دیتیل‌ها در کنار هم میشینه تا اون پرایس رنج در بیاد. اون پرایس رنج وقتی در میاد مشخصه که مخاطب ما تو بازار چه کسیه، الان داره چه ماشینی رو مد نظرشه، چه ماشینی رو استفاده میکنه و ما میتونیم تو این پرایس چیکارا بکنیم که مخاطب رو به سمت خودمون بکشیم. بنابراین تمام این اطلاعات همون ابتدای در واقع بریف پروژه مشخص میشه و طراح بر مبنای این دیتیل مشخص و نسبتاً دقیقی که از پروژه در اومده کار استایلش رو شروع میکنه. طراح نیاز نیستش که بشینه فکر بکنه که آیا الان این متریال هستش یا نیستش. شما فرض بکن در استپ‌های آخر پروژه ما یه چیزی داریم به اسم CMF، یعنی Color Material Finish. به هر حال یکی معمولاً همیشه هستش که کارش همین دیزاین CMF. فرض کنیم میز چوبی هستش. این میز قبل از اینکه دیزاین بشه شما فرمش خب مشخص دایره است، ولی حالا اون طراح CMF میاد نگاه میکنه که میگه که مثلا حسین به نظرت اینجا اینو چوبیش بکنیم یا بخشیش رو چرم بکنیم یا پارچه بکنیم یا رنگای مختلف. حالا این چرم و پارچه یا متریال مختلف نیاز هستش که با تامین کننده داخلی که این قرار تولید بکنه گفتگو بشه. اون جلوی تو یه سری گزینه‌ها میذاره، میگه که توی این بازار توی این مارکت اینا هستش. مثلا یه متریال ریسایکبلی که مثلا فرض بکنید مرسدس بنز یا BMW یا فوکس واگن یا هر برندی که توی سطح کلان جهانی داره کار میکنه یا هیوندای استفاده بکنیم، ما نداریمش اینو. یه محدودیت‌های اینجوری هستش. این دیتیل‌ها رو خب توی استپ آخری تو به‌ها باید تعیین بکنی خط دوختش چه رنگی باشه، کجا چه پارچه‌ای باشه، پارچه باشه اصلا یا چرم باشه یا نباشه، کجا سافت باشه کجا هارد باشه. اینا رو تو مرحله آخر تعیین کن. اما اون چیزی که توی استپ اول در واقع تو باید کار بکنی، فرم در بیاری، توجه به اون تناسبات و دیزاین، صرفاً دیزاینه. بعد از اینکه رفت و برگشت‌های خیلی زیادی که با تیم مهندسی خواهی داشت، دیزاین فریز میشه. یعنی دیگه تمام میشه، تو دیگه کوچیک‌ترین تغییری تو دیزاینش دیگه نمیتونی بدی. با هم دیگه با کمک هم دیگه اینو فریزش میکنیم. اون موقع است که تو انتخاب میکنی که چه رنگی، چه پارچه‌ای، چه متریالی کار بکنی. اونجاست که باید با تامین کننده ها وارد مذاکره بشی که اونا تا چه حدی میتونن به تو کمک بکنن. مراحل رو درستم کن. اول از همه اینطوریه که کمپانی تو سطح کلان استراتژیش چیده میشه، معلوم میشه. بله. بعد میاد میگه که دپارتمان آرندی ما میخوایم مثلا تا 5 سال دیگه این کارا رو بکنیم، بله. تا 10 سال دیگه این کارا رو بکنیم. بله 5 تا محصول داشته باشیم تو سگمنت های مختلف. استراتژیش مشخصه. خب استراتژی رو در اختیار اونا قرار میده. اونا هم میان ببینن که لحاظ تکنولوژی، داده‌های روز، منابع، این داستانا چه کاری رو میتونن انجام بدن. بله تامین منابع بکنن، در واقع اون وظیفه های مدیریتی شد. اون همون زنجیره تولیدم که گفتی اینه. سمت مثلا آرندیه، یا آرندی بعدش مثلا میره با بچهای مهندسی در میون میذاره یا بچهای تولید در میون میذاره. بچهای مهندسی جزئی از واحد آرندی هستن، اما بچهای تولید که در واقع اون زنجیره تولید هستن بعدن یا قدم بعد هستن. خب طبیعتا شما توی تعیین اون استراتژی دائما با اینا در تعاملی دیگه. تو نمیتونی در واقع اون 0 و 1 نیست، مراحل هی رفت و برگشته تا قشنگ پولیش بشه، تمیز بشه. یعنی شما وقتی که تعریف میکنی که من میخوام 5 تا محصول توی 6 سال آینده داشته باشم تو سگمنت های مختلف، خب این محصولا پیشرانه دارن، موتور دارن، گیربکس دارن، قوای محرکه دارن، برقی، بنزینی، هیبرید. تامین کننده باید نظر بده که کدوم یکی از این بخشا رو میتواند تولید کنه. حالا ما تو ایران میگیم داخلی سازی دیگه. کدوم ها رو میتونه در واقع بیاره از خارج از کشور، به چه شکل اصلا میتونه این کار بکنه یا نمیتونه. یعنی این دائما در رفت و برگشته. خیلی پویاتر از اون چیزیه که به نظر میرسه و آدمای خیلی زیادی درگیر این پروسه هستن و همه اینا شاید بخش زیادی از این آدما پشت صحنه هستن. آره. میدونی، ولی تهش مثلا میگن که فلان ماشین کار فلانیه. بسیار بسیار مسئولیت سنگینیه، به هر حال سرمایه‌گذاری سنگینی رو برند داره میکنه، چه تو بحث در واقع هزینه‌های آرندی که واقعا هزینه‌های بالایی هستش، چه تو بحث هزینه‌های تأمین که تو بحث ساخت روند و اون زنجیره تأمین هستش. خب اینا همش باید منجر بشه به یه فروش خوب دیگه، به یه محصول زیبا که این بتونه بفروشه و همه این هزینه‌ها رو نه تنها جبران بکنه بلکه خب سودآوری خوبی هم برای اون برند داشته باشه. بنابراین این یه چرخه‌ایه که دائما در رفت و برگشته. حتی همین برنامه 5 ساله‌ای که مثلا من برای شما گفتم
این رو خودت در واقع تیم آرندی تدوین میکنه. من فکر کنم یه دپارتمان دیگه مثلا به عنوان دپارتمان استراتژی یا چه میدونم نه دقیقاً همین بیزنس دیولپمنت مثلا دارید، بعد اون تازه میاد خوراک میده به این بچهای آرندی که بچه‌ها ما میخوایم مثلا نه ما یه واحدی داریم، واحد تحقیقات و توسعه در واقع محصول هستش که همین آرندی هستش. یه بخشیش آدم‌هایی هستن که کارشون همینه که دونه دونه این مسائل رو مطالعه میکنن و در رفت و برگشت با اون کسی که هد اون قضیه هست و طبیعتاً اون فردی هم که هد این قضیه هست این اطلاعات رو با در واقع هیئت مدیره یا مدیر عامل اون برند این رفت و برگشت رو داره و این پکیج رو میبندن. این پکیج رو میبندن و به هیئت مدیره و به اون در واقع به اون آدمای سطح کلان تصمیم گیری انجام هست پرزنت میشه و اونجا تصمیم گیری میشه. بعد تازه نهایی که شد میاد سمت دپارتمان طراحی. حالا توی مسیر طراحی اول شما نگاه میکنی ببینید توی بریفت لحاظ قیمتی توی چه محدوده قیمتیه، بعد نگاه میکنی ببینید توی اون محدوده قیمتی مخاطب کیاست. بله. بعد اون مخاطبا دارن چه مثلا خودروهایی رو بیشتر میخرن، بله. استفاده میکنن، اقبال دارن بهش. بله. آره تازه میرسه جایی که اینه سلیقه اینطوری برندهای دیگه این کارو کرده، من چیکار کنم؟ بله. که نوتر تازه تر دائما تو رو توی یه ظرفی قرار میدن که تو باید تو اون فضای محدود، حالا یه بسته به نوع پروژه محدودیت بیشتر یا کمتر میشه، تو دائما باید بتونی تو اون ظرف بازی کنی، تو اون زمینه بازی کنی و تو باید بتونی که خلاق باشی. میدونی مثل در واقع بازی فوتباله که شما بازیکن‌ها توی زمین 22 تا بازیکن با هم بازی میکنن ولی 2-3 تا بازیکنن که با اون اپروچ خودشون با اون خلاقیت خودشون 2-3 نفر رو دریبل میکنن یا مهارت‌های فردی دارن که به قول معروف بازی رو در میارن. میدونی تو هم دقیقاً همینطوری هستی که تو حالا باید بدونی که اوکی حالا که الان این اسپک دقیق تر شده، مشخص شده، من تو این زمینه چیکار میتونم بکنم که گل بزنم. میدونی این مسیر طراحی رو تهش رو به ما گفتی که میرسه به CMF. بله. سرش هم بگو از اولش ببین چیکار میکنی. مثلا میبینی شروع میکنی کل خودرو رو اسکچ زدن یا به دیتیلا مثلا فکر میکنی به بخش جذابش رسیدیم، جلو پنجرهش باید اینطوری باشه، چراغا باید اینطوری باشه. از کجا شروع میکنی؟ ببین من خودم میگم وقتی که یه پروژه تعریف میشه با همه این بریفایی که با هم دیگه صحبت کردیم، این اسپک هایی که ریز به ریزش مشخصه که ماشینه حتی موتور 6 لیتری گیربکسش اتوماتیکه آیا هیبرید هستش آیا برقی هستش، همه اینا که مشخص شد من همینا رو میذارم کنار. توی استپ اول با ذهن آزاد و دست باز شروع میکنم اسکچ زدن با یک خودکار بیک و کاغذ و خب مارکر. من خب یکم تو این قضیه یکم سنتی ترم و خب خیلی بیشتر بهم خوش میگذره. شما اگر که تو این مرحله تو استپ اول این کار رو انجام ندی و از همون اول قرار باشه خودتو محدود بکنی به تمام این محدودیت‌های بودجه‌ای و ساختی و قانونی و همه مسائلی که برای تو تعریف شده، محصول نهایی که تو اون پروسه رفت و برگشتی که تیم مهندسی هی میزنن تو سرش و تیم تولید هی میگه آقا نمیشه، نمیتونیم بسازیم، چیه، آره ما ایرانیم مثلا، به هر شکلی محصول نهایی یه چیز افتضاحی میشه. ولی اگه تو بتونی در مرحله اول با دست باز، با فکر باز، ایده های فوق العاده زیبایی رو بدون که به اینا فکر بکن کار بکنی، زاویه دیدت رو بزرگتر کردی. وقتی که این ماشینه که انگار که تو مرحله اول کانسپت دیگه، اون کلیت کانفرم استایل رو وقتی از هیئت مدیره یا مدیر عامل که تصمیم گیرنده اصلا میگیری، این تازه میره توی اون پروسه در واقع رفت و برگشت‌های مهندسی، اینو میاریش توی پکیج ماشین، توی ابعاد و اندازه‌های مشخص خودرو، اینو باید جاش بدی، یعنی اینو باید ترجمهش بکنی از اون ماشینی که توی اسکچ ها ممکنه رینگاش 20 اینچ باشه برای رسیدن به یه ماشینی که تو واقعیت رینگاش 15 اینچه. میدونی اغراقای زیادی کردی تو، اینا هیک آروم آروم ازش کنده میشه، ازش کم میشه. بنابراین اون چیزی که میمونه یه چیز ترتمیز مرتب قابل قبول زیباییه. ولی تو اگه همون اول همه این چیزا رو خودت بکنی بریزی تو، یعنی اسکیسا رو میزنی روی اسکیسا، تایید اولیه میگیری و بعد حالا شروع میکنی مهندسی بهش نگاه کردن. اینا همینطوره. حالا اگه بخوایم مثلا همچین چیزی تولید کنیم چه مدلی، آن سایزش خب باید این باشه، نمیتونه. آره خب اینجا اختلاف نظر پیش نمیاد که مثلا
اون هیئت مدیره یا مدیر بیاد خیلی طراح یا تیم طراحی بگیره که به ما فلان چیزو پرزنت کردید ولی مثلا چیزی که نهایی دارید به ما نشون میدید این شده. این اختلاف نظره هیچ وقت این اتفاقی پیش نمیاد. مجموعه خودروسازی که این فضای آرندی رو تجربه کرده و بلده میدونه که روند درستش اینه. البته که به شما بگم که اون اسکچ ابتداییه با اون محصول نهایی نیستش که دو تا چیز خیلی متفاوت از هم باشن. روح اونو کاملا توی محصول نهایی کاملا میبینی. ولی خب دیتیله اهمیت داره دیگه، دیتیله تغییر میکنه دیگه، یه جاهایی اجرایی‌تر و شدنی‌تر و دقیق‌تر داره میشه دیگه. حتما همینطوره. روح قضیه، اون کانسپت فکری قضیه اون حفظ خواهد شد. خب اغراق‌هاش کمتر میشه. میدونی چی میگم؟ مثلا مثال همین رینگاری که واسط زدم، یا مثلا فرض بکن اون ستونا رو کوتاه‌تر میگیرن که ماشین جذاب، اسکچ زیباتر باشه. این خیلی به هنر تو بستگی داره. ببین دقیقاً همینه که این چالشی که من روزانه در واقع درگیرش هستم با بخش‌های مختلف. شما فرض بکن بحث اتوماتیو لایتینگ انجینیرینگ، مهندسی در واقع چراغ خودرو، رشته است، رشته تحصیلیه یا توی حوزه کاریه؟ تو حوزه کاری مهندسیه، ولی خب طراحی صنعتی که خونده برقم احتمالاً باید بخونه، بعد بیاد اینا رو با هم بیشتر بک‌گراند مهندسی داره تا طراحی صنعتی این رشته، و مقوله گران قیمتی هم هست در واقع صنعت چراغ خودرو. شما وقتی که یک گرافیک چراغ طراحی می‌کنی به عنوان استایلیست، مهندس چراغ میاد استایل تو رو بررسی میکنه، شروع میکنه این رو مدل کردن توی تناسبات واقعی. یه پوزیشن تخصصی فقط برای چراغ داره. بله. دیگه چیه مثلا این دوباره با رفت و برگشت داره با اون تامین کننده‌ای که میخواد چراغ تو رو بسازه. یعنی اون میاد تو رو به قول معروف آزمون خطاات رو باهاش انجام میدی، میرسه به یه چیزی که با هم اتفاق نظر دارید. بعد حالا میبره به تامین کنندهش یا تولید کننده داخلی نشون میده ما همچین چیزی رو میخوایم، تو میتونی یا نمیتونی. اون یه گزارش آماده میکنه تو ریپورت اولیش به تو میگه که این مثلا این فیزیک چراغی که تو اوکی کردی دو رنگه یا سه رنگه، من دستگاه تزریق سه رنگ ندارم، دستگاه تزریق من دو رنگه، اگر بخوای سه رنگ بزنم کاستش انقدر میشه، از تو کاست چراغ میاد بیرون، کاستی که تعریف شده. آره. خب بنابراین تو دائما به عنوان دیزاینر تحت فشار ریزترین و ریپورت های بسیار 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 جزئی و پر دیتیل از واحدهای مختلف. مثلا شیشه عقب، خب همه شیشه های قوسی دارن دیگه، خب شیشه عقب و شیشه جلو قوسشون بیشتره. خب ما یه تامین کننده داریم تو ایران که تعداد بالا میتونه تامین بکنه. تجربه واقعی خودم به شما میگم، سر یکی از پروژه کرمان موتور که الان در جریانه، برگشت ریپورت داد به ما و گفتش که این قوس شیشه خیلی کمه و ما اینو نمیتونیم تو ایران با تجهیزات خودمون بسازیم، و یه قوس خیلی زشتی رو پیشنهاد دادن به ما که این قابل ساخته، و خب این قوسه به شدت استایل ما رو خراب میکرد. چیکار کردی؟ خب دوباره خواستیم که جلسه بذاریم باهاشون و من خودم شخصا با اینا گفتگو کردم، بچهای تیم مهندسیمون با اینها ارتباط گرفتیم، با اینا رو تحت فشار گذاشتیم که قرار نیستش که همیشه همه چیز حاضر و آماده باشه. شما هم یکم خودتون رو در واقع پوش بکنین، یعنی همونطور که طراح قراره که همیشه خلاق باشه، سازنده هم میتواند بعضی وقتا با خلاقیت خودش این رو درست بکنه. یعنی ما با یکم پیگیری بیشتر این مشکل حل کردیم. اونا میخواستن ساده کار کنن و سختی به قول معروف تحمل نکنن. یه وقته اینطوریه، یعنی این ببین حل کردن چنین مشکل دیگه اصلا ربطی به مهارت طراحی تو نداره، اینجا مهارت مدیریت، مذاکره و چانه‌زنی توئه. یعنی میخوام به تو بگم که این موضوع رو واحد مهندسی ما پذیرفته بود، اما من واقعا ناراحت شدم و واقعا به هم ریختم و گفتم اصلا این امکان نداره که شما وقتی تو نمای ساید این ماشین میبینی اصلا همه به من میخندن، فردا میگن حسین این چیه تو طراحی کردی، دیگه نمیگن که فلان تأمین کننده، اصلا دیتیل اینطوریش نمیدونن دیگه، خود منم نمیدونستم، که مثلا میگن که آقا حتما طراح خواسته که همچین قوس عجیبی داشته باشه. شما به عنوان یه طراح توی همچین پوزیشنین، لازمه موفقیت پروژه تو صرفاً به مهارت‌های طراحی تو هم نیستش. یه مهارت‌های دیگه مثل یه همچین مثالی که واسط زدم، مثل چانه‌زنی، مذاکره، پافشاری، با حفظ تمام اون اصول حرفه‌ای کارت
میتونه یه وقتایی یه سری مشکلات اینجوری رو بذاره کنار و حل بکنه. این روند برای تک تک اجزای خودرو پیش میره. برای آینه خودرو همینطوره. اون کسی که در واقع آینه خودروی تو رو میخواد بسازه، اون کسی که قطعات پلاستیکی و پلیمری خودروی تو رو میخواد بسازه، فیدبک های قالب ساز تو با ان تا تیم و با ان تا آدم، خود شخص تو به عنوان مسئول طراحی در تماسی و درگیری و دائما در چالشی که در واقع بتونی از این فرزندت مراقبت کنی و کمترین آسیب بهش برسه. این فرآیند پیچیده‌ای که داری میگی از صفر، یعنی اون جایی که استراتژی مثلا 5 ساله 10 ساله سازمان معلوم میشه در میاد تا میرسه به جایی که یک خودرویی که تولید شده حالا آماده عرضه است چقدر طول میکشه؟ با این همه رفت و برگشت و چک کردن، با این همه لول‌های مختلف که حتی یک سریش خارج از سازمانه، خیلی باید فرآیند طولانی و زمانبری باشه. تو سطح جهانی قبلا منظورم مثلا 10 سال پیش بود، 7 سال 8 سال پیش. این روند 1.5 سال الی 2 سال بود. یعنی یعنی ماشینایی که تو تعریف پروژه تا برسه به یه ماشینی که تو میتونی بخریش، عرضه بشه. این ماشین که تو خیابون میدیدی 2 سال پیش طراحیش تموم شده بود. بله. که 4 سال پیش مثلا پروژهش استارت خورده بود. حالا 4 سال پیش نه کل این فرایندی که تو گفتی از تعریفش، تعریف پروژه تا برسه دست مصرف محصول نهایی که تمام و یه پروسه جدی هم هستش که شما وقتی محصول تمام کردی، ورژن های پری پروداکشن و محصول رو هم ساختی. ورژن های پری پروداکشن یا پیش تولید ورژن های هستن که تو نمیتونی بدی اینا رو بفروشی. اینا صرفا برای این تولید میشن که شما بدی به در واقع مراکزی که باید مجوزهای قانونی تو رو صادر بکنن. وان تو وانه، یعنی یک به یک نسبتش. بله ماشین واقعیه. بله. حالا مثلا تو ایران با پلاک گذر موقت برای انجام تست هاش در واقع نیاز هستش که شما این ماشینا رو بسازی. یه سری تست‌ها خودت توی خود شرکت انجام میدی، یه سری تست‌ها رو باید مثلا فرض بکن بدی به اداره استاندارد یا مجموعه‌هایی که فرض بکن در سطح جهانی تست‌های تصادف رو انجام میدن. این روند در واقع کسب این مجوزهای قانونی هم یه روند تقریبا زمانبر و هزینه بری هستش. تمام این پروسه تا 7-8 سال پیش در سطح جهانی 1.5 سال الی 2 سال بود. الان روی تو این 3-4 سال گذشته مخصوصا با پیشرفت تکنولوژی این روند رسیده به کمتر از 1 سال. چه جالب. و ما خب اینو نصف شده کامل توی چینیا داریم میبینیم دیگه که با یه سرعت عجیب غریبی حتی نسبت به سطح جهانی محصولات جدید عرضه میکنن. اما توی کشور ما متاسفانه به خاطر تحریم هایی که در واقع تحتش هستیم و داریم زندگی میکنیم، این روند همچنان همون تقریبا 2 سال هستش. و این نکته در نظر بگیر که منی که امروز دارم این کار رو دیزاین میکنم، همه این چالش های مهندسی که گفتم رو بذار کنار که خودشون به نوعی تعیین کننده بسیار بسیار مهمی تو استایل نهایی هستن، همینا رو بذار کنار. این بازه زمان، خود زمان بزرگترین تهدیده برای استایل تو. دموده نشه، از ترند های روز خارج نشه و این بسیار کار سختی. یعنی تو میدونی که محصولی که امروز دیزاین کردی و درگیرش هستی 2 سال دیگه قراره برسه. این 2 سال دیگه قرار در حالت خوشبینانه کارا نگاه بره، جنگ نشه، اتفاق عجیبی نیفته، این 2 سال دیگه میاد تو بازار. و این چالش دیزاینره ها، نه چالش منی که تو ایرانم. عرض کردم حالا این مدتش ممکنه مثلا از 2 سال برسه به 1 سال، ولی تو میدونی موقع اسکچ زدم باید به آینده فکر کنی. من چی بزنم که 2 سال دیگه هم خواهم بخواد. در بهترین حالت 1 سال دیگه، 1 سال نیم دیگه این ماشین میاد تو بازار، فرش باشه و مخاطب کیف کنه باش. میدونی خب الان یه سوالی برای من پیش میاد. به واسطه مثلا تکنولوژی و علم سرعت تغییرات خیلی بالا رفته. یه طراح خودرو خودش رو چجوری داره فیوچرستیک نگه میداره، چجوری داره جلوتر از ترندهای روز پیش میره فکر میکنه؟ اینجاست که همون موضوع خلاقیته. جسارت این کار رو داشته باشی که فرم‌های خلق بکنی که ممکنه مخاطب امروزی فرض بکن مثلا دوست من یا خانواده من یا کسایی که نزدیک من بهشون اعتماد دارم، توی گوشیم طرح ماشین رو نشون بدم. ممکنه خیلیاشون بگن این چه چیز زشتی طراحی کردی حسین.
ولی همین آدم 2 سال دیگه میگه که واو چقدر این خوشگله. توجه کردی؟ یعنی تو این جسارت رو داشته باشی که سلیقه رو بسازی، تو بتونی سلیقه رو بسازی. کاری که برندهای بزرگ میکنن. شما ببینید توی برندی مثل BMW وقتی که سری 4 جدید رو معرفی کرد، اومد جلو پنجره نرمال BMW، اون دوتا جلو پنجره معروف BMW، اینو ناگهان کشیدتش، یعنی آوردتش توی تناسبات عمودی، خب ملهم از BMW های کلاسیک. این تقریبا میتونم بگم تو 6 ماه اول حتی 1 سال اول کل دیزاین تیم BMW نان استاپ فوش میخورد در تمام دنیا، فضای مجازی این ور اون ور، کسایی که فن BMW بودن و حتی مخاطبای دیگه‌ای که حالا خیلی هم فن BMW نیستن، یعنی انتقادات بسیار زیادی رو وارد شد به اینا. ولی الان ماشینی که اومده همون آدم‌ها، همون کسایی که عاشقش شدن. یعنی این روند رو من بارها توی پروژه‌های مختلف دیدم. مرسدس بنز جی کلاس که تقریبا تا میگم همه دنیا میپرستنش، من قشنگ یادم 2014 15 بود، ایتالیا دانشجو بودم، ترم 3 4 بودم، این ماشین رونمایی شد، این همین اتاقی که در واقع آخرین نسلش هستش. من قشنگ یادم حتی تو فضای مجازی اون موقع فیسبوک خیلی مطرح بود، عکس این بنزای کامیونای نارنجی قدیمی ایران خودرو رو میذاشتن، میگفتن اینا میذاشتن، میگفتن که دوستان مرسدس بنز تو طراحی مسخرهشون میکردن و میگفتن چیکار کردی. بعد از یه تایمی که این ماشین اومد تو مارکت و مردم از نزدیک دیدنش، همه عاشقش شدن. عاشق شدن که واژه کوچیکیه، همه دیوانه‌اش شدن. به خاطر همین میگم که اینجا جسارت تو به عنوان یه طراح خیلی تعیین کننده است، که تو فرم‌های خلق بکنی که نمونه وجود نداره یا خیلی کمه، سلیقه سازی حتی بکنی. عیناً اصلا کارت همینه. تو داری در واقع فضایی رو طراحی می‌کنی که با یک اعتماد به نفسی که این دیزاین لنگویج منه، خب که مطمئن هستی که تا 2 سال دیگه هم این فرش خواهد موند. اصلا مطمئن باشی که اگر که الان کسی اینو ببینه بگن که این چه چیز عجیب غریبی تو طراحی کردی، این چقدر زشته، حتی یعنی حتی خودتو آماده کنی برای کامنت های اینطوری. من دارم حالت در واقع دیگه اکستریم ترین حالتشو میگم. بنابراین اینجا دیگه خلاقیت توئه که تو بتونی بفهمی. ببین تو نمیتونی تشخیص بدی که ترند دیزاین 2 سال دیگه چی هستش. خب الان میدونی که ترند دیزاین چیه، توی طراحی داخلی چیه، مثلا مانیتورهای کشیده همه دارن استفاده میکنن، مانیتورهای بزرگ، دکمه‌های فیزیکی دارن، خیلی پارامترهای دیگه هم درگیری دیگه. تو الان مثلا داری از فلان مواد اولیه برای کارت استفاده میکنی، یا تو این بازه 2 ساله یه قانون جهانی میاد استفاده از فلان مثلا آلیاژ ممنوعه. عیناً. تو یا همینطوری میمونی که ما همه برنامه‌مون ریخته بودیم که این باشه. الان این بخش منفیش، بخش مثبتش همینه که مثلا همون تامین کننده که به تو میگفت حسین من نمیتونم، آقای طراح من نمیتونم این پارچه‌ای که تو گفتی، این چرمی که تو گفتی رو اصلا پارچه‌شو دارم ولی دستگاهشو ندارم که روی فرم تو اینو بکشم، این بعد از 3 ماه بعد از 4 ماه تو آفتاب ایران این بلند میشه مثلا. الان یه دستگاهی آوردم و تکنولوژی آوردم که میتونن این کارو بکنن، ولی پروژه بسته شده، تموم شده، رفته. میتونی یعنی بره میگه دوباره ریوایز مثلا، برای اینکه زمان میخوره به پروژه و از پروژه عقب میمونی و این دومینووار تو کل سازمان همه چیز رو عقب میندازه. برای همین خیلی خودروهای مثلا داخلی شبیه همه، چون محدودیت برای همه است. بله، یه بخشش همینطوره، یه بخش مهمیش همینطوره. چرا بعضی از تامین کننده ها جالب نمیفته؟ مثلا من یادمه چه میدونم RD، بعد 405، بعد پرشیان، همشون یه چیزن، یعنی با یه اختلافای کوچیکی تو میدیدی حتی این فرایند پیش رفتن و جلو رفتن است. ببین یه بخش از این فرایندی که منجر به تولید چنین خودروهای خسته کننده‌ای میشه، اون فرایندهای سیاستگذاری غلطیه که مارکت بسته ما ایجاد میکنه برای اون افراد تصمیم گیر. خب اون فردی که در واقع توی این مارکت داره تصمیم گیری میکنه، مشخصات این مارکت رو نگاه میکنه و بسته بودن مارکت رو میبینه و خب طبیعتاً برای نهایت استفاده اقتصادی خیلی دلیلی نمیبینه که هزینه‌های آرندی سنگینی بکنه. اما تو همین فضای کشور، حالا الان که اسم بردی از یه سری محصولات، بعضی از اتفاقایی که تو همین چند سال اخیر افتاده به نظر من اتفاقات خیلی خوب و درخشانیه. فرای این که اون ماشین رو استایلش رو دوست داشته باشیم یا نه، خود اون اتفاق خوبیه.
مثلا سایپای شاهین، ایران خودرو تارا و ایران خودرو ریرا. اینا چی هستن؟ مشخصات خاصی دارن که مثلا داری میگی که اینا رو اسم میبری؟ از این جهت مهمن که بعد از سالیان سال هر دو خودروساز دولتی با پلتفرم‌های جدیدی اختیار کردن. پلتفرم چی؟ در واقع مجموعه ای از قوای محرک، شاسی، الکترونیک، همه آن چیزی که در واقع اینجوری به بیان ساده بگم مخاطب عادی نمیبینه اونا رو در یک پکیج میگن پلتفرم. خط تولید منظور؟ نه خیر تمام آن اجزای خودرو رو منظورم هستش، یعنی از شاسی، از قوای محرکه، از گیربکس، از چیزی که اتاق میاد روش سوار میشه. حالا یه اتاق میاد روش سوار میشه، یه اتاق با اون شاسی مونوکوک هستش، یعنی اون چیزی که بیشتر اوقات تو نمیبینیش در واقع کل پکیج فنی خودرو. اونا رو هم شما طراحی میکنی؟ ما که این کارو نمیکنیم، تو ایران هم کسی این کارو نکرده. خب طراحی پلتفرم یه چیزی خارج از، یعنی یه چیزی طراحی پلتفرم دارید، بله. یه چیزی به اسم طراحی خودرو دارید. عیناً. طراحی خودرو کار دیزاین هم از مربوط به استایل. طراحی پلتفرم مقوله است بسیار پیچیده، دانش فنی بالا و گران قیمت. برندهایی که خب خیلی بزرگ هستن در سطح دنیا صاحب پلتفرم هستن. هر برندی معمولاً 2-3 تا پلتفرم داره و بر مبنای هر پلتفرمی چند تا ماشین تو سگمنت های مختلف تعریف میکنن، حالا با یه تغییرات کوچکی. خودروسازایی که اسکیل تولیدیشون پایین تره یا تیراژ تولیدیشون کمتره، اینا معمولا بعضی وقتا از پلتفرم های قدیمی تر اون برندهای بزرگ رو میخرن، کاری که کرماموتور هم انجام داده. ما اولین محصولی که در واقع به عنوان KMC ایگل توسعه دادیم این بر مبنای پلتفرم جک J4 هستش که ما اینو از جک کامل امتیازش رو خریدیم و خب تا بخش تقریبا 70-80% داخلی سازیش کردیم. چجوریه؟ میاد فقط بهت مثلا یه بلوپرینت میده یه سری در واقع مجموعه امتیاز رو میخریم، یا میاد مثلا یه خط تولیدی رو برات خط تولید نمیده، در واقع بخشی از قالب‌های اون خودرو رو به تو میده که ازش ضرب میگرفت و ماشین تولید میکرده. قالب‌ها رو به تو میده، مجموعه داکیومنت های فنی اون خودرو رو به تو میده که سری هستن دیگه، تحت مالکیت اون برند هستن. یعنی تو به صورت معنوی و فیزیکی مالک اون پلتفرم میشی و تمام اون قالب‌ها و همه اینها رو منتقل میکنی به خط تولید خودت. حالا یا اینکه این یه چیز مرسومه یا مثلا J4 مثلا از دور خارج شده برای همین داره میاد میفروشه؟ نه این موضوع اون نیستش. خریدن پلتفرم از کردم که یه چیزیه که مرسوم تو خیلی از خودروسازایی که اسکیل کوچیک‌تری دارن، از خودروسازای بزرگتر حالا پلتفرم‌های قدیمی‌ترشون رو معمولا تهیه میکنن. حالا این رو داشتم راجع به سایپا و ایران خودرو میگفتم. اتفاق جدید. چون من یه سری چیزای جدید دارم میشنوم و بلد نیستم، بذار من کنجکاوی بکنم. از ذهنت نپره. میخوای برگردیم سمت تارا و شاهین و ریرا. خب من مثلا یه برند و کمپانی جهانی شناخته شده مثل BMW، مرسدس بنز، ولوو، میام یه پلتفرمی رو طراحی میکنم و بعد شروع میکنم اون رو برندهای مختلف ماشین، مدل‌های مختلف ماشین رو روش توسعه میدم. بعد از چند سال میام پلتفرمم هم حالا امتیازش رو به کمپانی‌های کوچیک‌تر میفروشم. عیناً همینطوره. خب پس علت این که یک اتفاق نوآوری مثلا ساختار شیکن جدی نمیفته توی حوزه خودرو ممکن همین باشه دیگه، چون ازت پرسیدم دیگه که چرا اینه، چون الان حلقه گم شده برام معلوم شد. دقیقاً چرا رفتم سمت پلتفرم و اینکه یکی از مهمترین دلایل عقب ماندگی صنعت خودرو ایران نبود همین پلتفرم. مثلا فقط ایران نه، کل دنیا رو من دارم میبینم. بله. تو مثلا نگاه میکنی میبینی نسبت به خودرویی که دهه 80 میلادی تولید شده ظاهره اتفاق عجیبی براش نیفتاده، ولی خودرویی که مثلا دهه 20 میلادی داشته تولید می شده با دهه 30 متفاوت بوده، دهه 30 با دهه 40 متفاوت بوده، 40 تا 50. بعد یهویی از مثلا دهه 60 که میای جلوتر میبینی این سرعت تغییرات هی داره کم میشه. تغییرات ساختار شکن منظورم، یهویی مثلا همه چی قصه عوض بشه. میرن دیگه سمت این که جزئیات رو عوض کنن، میرن سمت این که مثلا چه میدونم آینه بغلا، جلو پنجره،
نورا و چراغای بله. پشت، یعنی دیتیلا شروع شده عوض شده. از یه زمانی از دهه 90، از اواخر دهه 90 برندهای بزرگ برای اینکه پایین بیارن هزینه‌های تولیدشون رو با همدیگه جوینت ونچر ایجاد کردن و این سرعت پدیدار جوینت ونچرها توی در سطح کلان خودروسازی هی بیشتر و بیشتر شد. جوینت ونچر یعنی اینکه همه اینها در هم ادغام میشن و من الان میتونم برای شما کلی ماشین مثال بزنم که اینا خواهر برادرای ناتنیه. میدونی، یعنی ماشین در واقع لحاظ فنی یکیه ولی اون میتسوبیشیه، اون مثلا نیسانه. خب پلتفرما یکی بوده. عیناً همینطوره. آها. عیناً همینطوره. بعضی از برند هم از روز ابتدای خلقتشون در واقع با هم بودن. مثلا کیا هیوندای، کیا از همون روز اول هم در تحت مالکیت هیوندای بوده. اما الان مثلا مسیو جوینت ونچرهای عجیبی داریم. مثلا گروه استلانتیس احتمالاً خیلی اصلا به اسمش هم به گوششون نخورده. این خودش شاید بگم 11-12 تا برند زیر مجموعش هست. از جیپ بگیر، از فیات بگیر، از لانچیا بگیر، کرایسلر هستش، این پلتفرم برای اونا طراحی کرده. اوپل هستش، واکس هال هستش، پژو هستش، سیتروئن هستش. یه مسیو جوینت ونچره که الان بسیاری از خودرو تو سگمنت های مشخص با همدیگه یکی هن. مثال پژو 2008 جدیدی که تو مارکت ایران نداریم، پلتفرمش مثلا با اوپل کورسا یکیه و تا دلت بخواد تو همه سگمنت ها ما از این مشابهت ها داریم. دلیل اصلیشو بهت گفتم، اون پایین آوردن هزینه های تولید و در واقع سریعتر شدن پروسه های آرندی. یعنی اون استقلال. خود این طراحی پلتفرم خبر داری چقدر طول میکشه؟ ببین طراحی پلتفرم چیزی در حدود 4-5 سال و مقوله بسیار پیچیده و گران قیمتیه. و قیمتاش چجوریه اون وقت؟ ارزشش چجوریه؟ مثلا یه چیزی اینو حقیقتش چون عدد دقیقی رو تو ذهنم نیست ترجیح میدم که راجبش نظری ندم. عددهای خیلی عددهای بسیار کلانیه، چون داری میگی که مثلا برای اینکه اینو بشکنن 10 تا 11 تا برند گونده میان با هم دیگه کنار هم قرار میگیرن، میگه آقا یه چیز اینطوری پلتفرم طراحی کنیم هممون بریم سمت اینکه تو میتونی تو بفروش. خیلی چیز عجیبیه. من نیسانم میفروشم ولی ماشینا تقریبا با یه تغییرات خیلی کم تقریبا یکی هستن. خب الان من یه سوالی برام ایجاد میشه، اگر اینا بگیم بیسش، فونداسیونش، نمیدونم، اگر پلتفرم یکیه، چرا ما نمیریم سمت این که مثلا یه قطعه‌ای که مال یه ماشین دیگه است روی یه ماشین دیگه ببندی؟ و خیلی وقتا این اتفاق میتونه میفته. یعنی شما درب موتور میتسوبیشی رو میزنی، بالا موتورش نیسانه. حتی توی تریمای مختلف، مثلا میخوام شما بگم تو ماشینایی که تو ایران هستش، آینه بغل سیتروئن C3 با آینه بغل پژو 2008 یکیه و تو اصلا حواست نیست. بعضی از خودروها خب مثلا برندی مثل DS که برند لوکس زیرشاخه لوکس سیتروئن هستش، خب این تو تقریبا تو خاورمیانه هم خیلی کم حضور داره. یه برندیه که تو اروپا بیشتر توی لول پایینی میفروشه با یه قیمتای به حال بالاتری. موتور مثلا فرض بکن DS5 که ما تو ایران داریم با موتور پژو 2008 یکیه. یعنی شما اگر از نظر موتوری دچار مشکل بشی، همه بچه‌هایی که قطعات پژو 2008 دارن میتونن کمکت بکنن. ولی مثلا اگه چراغش مشکل بخوره، اون چراغ دیگه خاص این ماشین طراحی شده. چراغ دیگه جز اجزای پلتفرم نیستش. اون دیگه یه چیزی، پلتفرم فقط اون چیزایی که واسه زیر کاپوته آدم نمیبینه. قوای فنی دیگه. آره بعضی از قطعاتی که تو میبینی، مثلا همون مثال آینه‌ای که واسط زدم، بعضی وقتا هم اینطوری هستش. یعنی ممکنه حتی یه تکنولوژی باشه که توی پلتفرم اومده باشه، ابداعش گرفته باشه. اون همینطوری میخوام بگم بعضی وقتا هم حتی قطعات ظاهری مشترکه. ولی عموما چیزایی که برای خود اون خودرو صرفا دیزاین شده، تو قطعا تو دچار مشکل بشی، ممکنه به جهت تامین قطعش دچار مشکل تامینش باشی توی بعضی از مارکت ها. اما بخش زیادی از عقب ماندگی صنعت خودرو ایران نبود همین پلتفرم ما به جهت اینکه به خاطر حالا سیاست‌های کلانی که داریم و همیشه تقریباً از بعد از انقلاب تحت تحریم بودیم. حالا یه تایمای تحریم برداشته شده و کم شده، هیچ وقت برداشته نشده. بعد از کلیتش اگه در نظر بگیریم که همیشه تحت یه فضای بسته‌ای بودیم، به خاطر همین خب خودروساز از یه اسکیلی به بعد دیگه بیشتر نمیتونه تولید بکنه. شما یه مارکت محدودی داری. خودروسازهای جهانی همونجور که اسمش روشه، خودروسازهای جهانی هستن.
هزینه‌های بزرگ میکنن و در اسکیل جهانی‌ها داریم میگی با هم میان مثلا جوینت میشن که آره. حالا اصلا فرض بگیریم قبل از جوین شدن در یه اسکیل جهانی ماشین میفروشن، میلیونی ماشین میفروشن. خب براشون منطقی هستش که هزینه بکنن یا پلتفرم‌های بروز رو از برندهای بزرگتر بخرن یا خودشون پلتفرم توسعه بدن. بنابراین هیچ وقت صنعت خودرو ایران با این ماهیتی که داره لحاظ اقتصادی منطقی نیستش که بره سراغ توسعه و هزینه برای اینکه پلتفرم اقتصاد جدای از موضوع دانش فنیش که نداریم. با صادقانه باید بگم که شاید بخشیش باشه، ولی که بگیم خودمون 100% بدونیم. البته اینم یه موضوع که باید راجبش بحث بکنیم، این که شما 100% یه چیزی رو خودت انجام بدی اصلا یه اپروچ غلطیه. یعنی اصلا چیزی به اسم خودروی ملی یه چیز غلطیه. حتی همین حوزه طراحی بسیار از برندهای بزرگ دیزاینرای از جاهای مختلف دنیا دارن. یعنی چی که مثلا بگی که نه من فقط دیزاینرام باید مثلا آلمانی باشن یا فقط باید ایرانی باشن. حتی من دیدم یه سری از برندهای معروف تیم طراحیشون داخلی نیست اصلا، دارن برون سپاری میکنن. دیگه از دلایل اصلی پیشرفت صنعت خودرو چین حداقل در حوزه دیزاین اینه که تقریبا آدمای تاپ دیزاین دنیا رو از برندهای مختلف گرفتن و توی پوزیشن‌های اصلی تصمیم گیرنده گذاشتن و ما خب شاهد تغییراتش هستیم. به جهت ویژنی که برای کل دنیا دارن، این نکته هم نکته قابل تأملیه که سلیقه ایرانی یا سلیقه چینی یا سلیقه آلمانی خیلی نباید در نظر گیره. شما چون ویژن گلوباله باید نگاه کنی که این ماشین ایران بفروشه، چین بفروشه، ژاپن بفروشه، آلمان بفروشه، برزیل هم بفروشه. از این جهت میگم اتفاقات خوبی افتاده که بالاخره اون پلتفرم قدیمی پراید و پلتفرم قدیمی پژو 405 رو که حالا همچنان یه سری محصولاتی رو دارن روش توسعه میدن، ولی حداقل این دوتا خودروساز الان دوتا پلتفرم جدید دارن. پلتفرم شاهین خب پلتفرم تویوتا یاریس 2 نسل پیشه که حالا نمیدونم به چه شکلی اینو به هر حال خریداری کردن. ایران خود رو پلتفرم جدیدتری داره. خب زمان برجام پژو اومد ایران و هم سیتروئن هم پژو اومد، خب هم به واسطه همکاری سیتروئن با سایپا و پژو با ایران خودرو پژو اومد ایران و خب برنامه وسیعی داشت برای اینکه ایران خودرو تبدیل بکنه به هاب خاورمیانه که بتونه اینجا تولید بکنه و صادر بکنه. برجام که به هم ریخت و از بین رفت، در واقع خب پژو و همه این خودروسازا و همه کسایی که خارجی بودن در حوزه کلان نه فقط صنعت خودرو همه رفتن، یک طرف رفتن و ایران خودرو خب از این فرصت استفاده کرد، پلتفرم بروز پژو رو مال خودش کرد و اولین محصولی که روش توسعه داد به نوعی تغییر چهره یافته پژو 301 دیگه، به بالا همون پژو 301 به پایین عوض شد. تارا هست بخشی از قطعات داخلی همون کامنه و مشترک با پژو 301 و تقریبا فضای کلی داشبوردش همون 301. ولی حالا از جدا از تارا این پلتفرم جدیدی که ریرا هم در واقع روی همین پلتفرم داره توسعه پیدا کرده، یعنی فکر کنم یک ماه دیگه میاد تو مارکت احتمالاً و جایگزین پژو 2008 و خب اینا پلتفرم‌های بروزتر، ایمن‌تر و مدرن‌تری هستن که دست طراحا رو هم بیشتر باز میکنه که تو بتونی کارهای جدیدتر بکنی. خب دوست خوب من حسین سلیمانی کار خوبی توی پروژه شاهین انجام داد با وجود همه محدودیتایی که من میدونم تو خودروسازی دولتی وجود داره و همه محدودیتایی که تو بحث تولید و دانش فنی داخل کشور داریم. آن چیزی که خروجی کار هست من اینا رو قدمای بزرگ و مثبتی میدونم. ما تو کرمان موتور به عنوان اولین خودروساز خصوصی مالک یه پلتفرم هستیم و این اتفاق خیلی بزرگه برای خودروساز خصوصی، یه گام خیلی بزرگه. تو اولین قدم سعی کردیم که در واقع جک جی 4 رو که حالا به هر حال چهره دموده‌ای داشت، ماشین بسیار خوبی بود، اون رو سعی کردیم با کمترین تغییرات بروز بکنیم و محصولمون که KMC ایگل به زودی وارد بازار میشه. حالا جالبه که تو پروسه‌های طراحی رو میخوام به شما بگم که این پروژه که KMC ایگل در کاتگوری مینور فیس لیفت قرار میگیره. خب فیس لیفت کلمه‌ای که از صنعت آرایش و مد و اینا همونطوری که مشخصه در واقع چهره رو بکشی و چین و چروکای چهره رو از بین ببری و چهره رو فرش بکنی. تو صنعت خودرو هم در واقع مصطلح شده. شما با یه تغییرات کوچکی هی بروز. آره، حالا مینور داره یا و ماژور داره. ماژور مثلا تو نمای جلو فرض بکن گلگیر رو درب موتور هم عوض می‌کنی. اما تو مینور دست به قطعات فلزی نمی‌کنی و فقط قطعات پلیمری مثل سپر و نهایتاً چراغا رو عوض می‌کنی. ما چون اول این مسیر بودیم سعی کردیم که با یه محافظه‌کاری با یه تغییرات کمی این کار انجام میدیم. دنیای کار دیزاین مینور فیس لیفت شاید بگم یکی از سخت‌ترین کاراست، برای اینکه یه 3-4 دور تناب دور تو کشیدن و واقعا دست بسیار بسته است
از جهت محدودیت هایی که تو نمیتونی به این دست بزنی، نمیتونی به این دست بزنی، نمیتونی به این دست بزنی، تو توی یه زمین خیلی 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 مثل انگار که تو انفرادی هستی و یه این نقطه نور کوچیکی اون بالا میاد که باید فقط به اون خیره بشی. من تمام تلاشمو کردم که در واقع چهره ایگل رو روی همین پلتفرمی که واقعا الان مالکش هستیم چند ساله و زنجیره تامین خودمون رو داریم، یعنی الان کرما موتور میتونم بگم آفیشیلی 4 ساله که خودروساز هستش. قبلش مونتاژ میکردیم. حالا یعنی هیچ کدوم از چیزایی که انجام میدادید رو دست نمیبرد. شاید تو بحث قطعات مختلف حالا یا داخلی داشت تامین میشد یا خارجی میومد، پک میاد اسمبل میکردید و میدادید تو بازار. عیناً همینطوره. کرما موتور در تاریخش با دیو شروع کرد در واقع کار رو. دیو سیلو، دیو ماتیز، خودروی خاطر انگیزی که برای همه ایرانیا مظهر کیفیت و نرمی و داری در مورد چه سالی حرف میزنی؟ دهه 70. دهه 70 یعنی کرما موتور شاید شروع رسمیش سال 71 هستش تو منطقه ارگ جدید توی شهرستان بم استان کرمان با دیو شروع کرد. محصولاتی که واقعا همه دوستش داریم، هیچ کس نمیتونه بگه اصلا من دیو سیلو رو دوست ندارم. ماشینی که هم نرم بود، هم ایمن بود، هم برای زمان خودش، برای دیو ماتیز. ماشینی که تو تهران توی کلانشهرها خیلی محبوب بود و دیو اسپرو قبل از همه اونها، ماشینی که اون موقع خیلی خودروی سریع بود. متاسفانه باز به خاطر موضوع در واقع خرید مالکیت بیش از 50% جنرال موتورز که دیو رو خرید، به خاطر مسائلی سیاسی که با آمریکا داشتیم دیو از ایران رفت. بعد از اینکه دیو رفت ما خب برها محصولات هیوندای رو مونتاژ می‌کردیم و دوباره تحریم شد و شروع شاید بگم اولین شرکتی که محصولات چینی رو در واقع شروع کرد به کار کردن. خب به جهت ماهیت فضای سیاسی کشور شاید فقط چینی‌ها بودن که اون تایم با ما کار میکردن و میشد کار کرد. نمیشه که این همه نیرو رو کارخونه به این بزرگی همه رو تعطیل کنیم بگیم بره، باید بالاخره شما همیشه حرکت کنیم به سمت جلو. با جک شروع کرد به همکاری و اگه یادت باشه جک جی5 که بسیار ماشین خوبی هم بود و اونم باز همیشه کرما موتور واقعا محصولاتی رو انتخاب کرده که تو بازار خوب استقبال شده ازش و مردم باش خاطره ساختن. اینجا که من متوجه شدم، چون پلتفرم اصلا هیچ پیش‌فرضی در موردش نداشتم، اون خودش یکی از مهمترین موضوعات تعیین کننده است که داره محدودیت برای طراح خودرو ایجاد میکنه. میشه حتی اینطوری گفت که محدودیت برای اون سهامدارا، برای اون تصمیم گیرنده ها داره ایجاد میکنه، چون تو باید آینده پلتفرم خودت رو، پلتفرم های موجودی که داری رو بدونی که بتونی تصمیم گیری کنی برای 5 سال دیگه، 10 سال دیگه کمپانی خودت، که بعد بیای بریف بدی به بچهای آرندی که اونا بیان توسعهش بدن، بعد برن سمت محصول روش تعریف کنن. بله آره همینطوره. یه مقوله‌ایه که بسیار تعیین کننده هستش. یعنی شما اگر اصلا پلتفرم نداشته باشین وارد پروسه آرندی نمیتونی بشی. ما کمپانیایی داریم که فقط صرفا روی پلتفرم کار کنن. به مثلا من یه چیزی توی ذهنم هست از مجله ماشینی که بچگی میخوندم که مثلا دیزاین استودیوی فلان ماشینای ایتالیایی، مثلا فراری، لامبورگینی، اینایی که های اسپید بودن، همیشه برای من سوال بود که سوپرکار بهش میگن. سوپرکارها چرا اینقدر شبیه همن؟ که بعد یک جای یک چیزی خوندم که انگار پشت ماجرا یک استودیو طراحیه، انگار یک مجموعه داره میاد یه سرویس ویژه‌ای رو به همه میده. میخوام بدونم، حالا ما توی اون بخش طراحی داریم دیگه، استودیوهایی داریم که با برندهای مختلف جهانی دارن کار میکنن، آیا ما هم از اون ور طراح و تولید کننده پلتفرم داریم؟ یعنی صرفا فقط پلتفرم تولید کنه، خودش وارد تولید و توسعه خود حداقل تا جایی که من میدونم نه همچین چیزی وجود نداره. چون عرض کردم یعنی طراحی پلتفرم یکی از زیر مجموعه های کمپانی های طراحی و تولید خودروسازیان طراحای پلتفرم منظورمه. همونطور که بهت گفتم چه تو بحث تعریف محصول، توی تعریف و طراحی پلتفرم هم اینطوری نیستش که 0 تا 100 اون رو خود اون کمپانی انجام داده باشه. شما فرض بکن مثلا بوش تامین کننده ECU هستش، کامپیوتر ماشین ECU میشد دیگه. بله. بنا به سفارش برندهای مختلف
برای اون پلتفرم ECU های اختصاصی رو دیولپ میکنه. این یه مثال کوچیکه. ما تأمین کننده های بزرگ اونجا هم دقیقا مثل همون چیزی که گفتی وابسته به کلی یا مثلا فرض بکن شرکت مثل آیسین که ژاپنی هست، طبیعتاً خیلی ها نمیشناسن. این شرکت کارش و تخصصش تولید و دیولپ گیربکس های خودروه. یعنی پیشرانه این نیروی پیشرانه چجوری به چرخا و توسط گیربکس منتقل میشه. این کارش اینه. واسه خیلی از خودروسازا در واقع گیربکس طراحی میکنه، دیولپ میکنه و به خیلی از کمپانی‌های کوچیک‌تر اون چیزایی که داره رو مشترکاً میفروشه. خب همینطور که بهت گفتم پلتفرم و طراحی پلتفرم یک مقوله بسیار پیچیده، وسیع و گران قیمته. حتی برندهای بزرگ هم توی بخشایی آوتسورس میکنه. تأمین و طراحی و دیولپ مهندسی یه سری از قطعات خاص رو، همون زنجیره تأمینی که بهت گفتم اینجا برای پلتفرم هم هستش. حسین تو قدم اول گفتی اسکچ میزنی؟ بله. اسکچ رو میبریم حالا به هیئت مدیره یا مدیر عامل ارائه میدیم. بله اون کانسپت اولیه رو. بله. تایید که شد میبریم سمت مهندسی کردنش، دقیق‌تر و واقعی‌تر کردنش. مدل سازی 3 بعدی از اینجا شروع میشه. یعنی دیگه ما اینجا از 2D وارد 3D میشیم. 3D دیجیتال یا ماکت هم شروع میکنید؟ ماکت استپ بعدیشه، 3D دیجیتال. یعنی توی این مرحله اول که به شما گفتم دست باز ذهن آزاده، حالا از اون مرحله‌ای که شما خیلی دیگه کاملا آزادانه کار کردی، مرحله 3D مدلینگ شروع میشه که اینجا آدمایی هستن که تخصصشون کار 3D مدلینگه و کار کردن با یعنی اینکه اینجا بسیار مرحله مهمی هم هستش. یعنی اگر شما نتونی، یه مرحله ترانزیشن و انتقاله. خب از کاغذ به تناسبات واقعی. یعنی شما اون دیزاینی که همه خوششون اومده، همه کانفرم کردن و انتخاب شده رو تو اینو میخوای انتقال بدی و جا بدی تو اون پکیج پلتفرمت. خب این کار بسیار پیچیده‌ایه. نیازمند تجربه هست، نیازمند تخصص هست. اینجا دیگه تعامل بسیار مستقیم طراح و مدل سازه و مدل سازها توی دپارتمان طراحی هستن، تو دپارتمان استایل هستن. یعنی اینجا اون بچه‌هایی که گفتی مهندسی نور، اتوماتیو انجینیرینگ، لایتینگ انجینیرینگ، اونا هم تو دپارتمان طراحی محسوب میشن؟ نه خیر، اونا همه تو دپارتمان مهندسی هستن. اون مدل سازی که در واقع میخواد طرح انتخاب شده رو مدل بکن، پکیج رو از بچه‌های مهندسی گرفته. فاصله محور مشخصه، ستون‌ها معلومه، کجا میتواند دست بخوره، کجا نمیتواند دست بخوره، کجا رو با تاچ بکنیم نکن، همه اینا مشخصه. با تمام این دانش دقیقی از همه این محدودیت‌ها شروع میکنه به ترجمه کردن این طرح کاغذی تو یا طرح 2D فتوشاپی تو روی تناسبات واقعی ماشین تو. و اینجا اگر این خوب انتقال پیدا نکنه، ما شاهد یه محصول زشت هستیم. چون تمام در واقع رفت و برگشت های مهندسی بر مبنای این مدل است که ما توی این مرحله بهش میگیم کس مدلینگ. خب که حالا با نرم افزارهایی مثل الیاس یا آیسم کار میشه. بیس قالب سازی ها و اینا از اون 3D مدلینگ است. بله شروع میشه و این کس مدله برای همین داریم میگه خیلی باید دقیق باشه، بر اساس همینطوره خروجی بچهای طراحی باشه. بله. و این کس مدلی که در واقع تمام میشه، حالا چه برای داخل چه برای بیرون، یه پروسه 3 یا 4 ماهه داره. این وقتی تموم میشه تا انتهای اون پروسه، این هی بین بچهای کس مدلینگ و بچهای این مهندسی هی میره میاد. آقا اینجاش اینجوری کن، اینجاش اینجوری کن. شما تو این نمای سایت بیش از اندازه اومدی بیرون، 4 میلیمتر حق داشتی بیای بیرون. اینجا رو مثلا باید آوتسورس بکنیم، یه قطعه هستش که خودمون حالا یا نمیتونیم تولیدش بکنیم یا اصلا خیلی اقتصادی نیست، این رو از فلان تامین کننده تامین می‌کنیم. اینم فایل 3Dش که تامین کننده بهت داره، مثلا دستگیره در این فایل 3Dش آقای کس مدلر، آقای دیزاینر، این دستگیره رو تو استایلت جا بده. مثالای ریزی میذارم که مخاطب بهتر متوجه بشه. این دائما میره و میاد تا زمانی که فریز میشه و وقتی که فریز میشه، از اونجا به بعد دیگه بچهای مهندسی شروع میکنن
دیتیل دیزاین، یعنی پروسه فیزیبیلیتی، پروسه امکان سنجی که تموم میشه همون رفت و برگشت. بیرونیم دیگه، چه بیرون چه داخل موازی اتفاق داره میافته. داخلم همزمان باهاش داره. بله اگر پروژه تعریفش یعنی هر تغییرات هم داخل باشه هم بیرون، این موازی پیش میره. فیزیبیلیتی یا امکان سنجی که تموم شد، همین رفت و برگشتی که بهت گفتم، این فریز میشه و از اونجا به بعد دیگه بچه‌های صرفاً دیگه بچه‌های مهندسی هستن که شروع میکنن به دیتیل دیزاین، مثلا نحوه اتصالات قطعات به هم دیگه. هنوز هم دیگه نرفتیم یا مارکت رو رد کردیم. وقتی که به وسط این پروسه همین 4 ماه، وقتی که تقریبا دیگه به یه کلیت نسبتاً اوکی از تیم مهندسی هم میرسی، این مارکت رو توی اسکیل واقعی میسازی. خیلی وقتا شده که اصلا دلیل ساخت مارکت اینه که طراح اون چیزی که طراحی کرده یک به یک ببینه، تو دیمنشن واقعی ببینه. شما حتی با عینک وی آر هم اگر که من بارها تستش کردم تست بکنیم، باز هم اون جواب نمیده. یه وقتایی مارکت واقعی تو یه سری ایرادات کار خودت میبینی. چقدر جالب، اصلا عجیبه. یعنی تو میگی که من این روزانه این جلوی من بود و پرینتر دارید، روششو بهت میگم، میگی که من روزانه این مدل 3Dش جلوی من بوده و جلوی چش همه بوده، نه فقط من، تا هیچ کس این ایراد متوجه نشده تا زمانی که اینو ساختیم. پروسه پروتوتایپینگ در واقع اینجوریه که تو اسکیل 1:1 روی بلوک متریال هایی که حالا موجود هست، دستگاه CNC این رو CNC میکنه و خب کار کردم. یه پروژه‌ای داشتیم، بعد می‌خواستیم دقیقاً یه حجم خیلی بزرگی CNC کنیم. آره یه جایی رفتیم حالا تو تهران، تو خیابون فرجام، که بلوک‌های 1.5x1.5 2x2، یعنی حجم یه مواد اولیه هم مثلا همجنس یونولیت و اینا بود. بله. بعد قشنگ یه دستگاهی بود که یه اتاق بود دیگه، میومدش قشنگ همینطوره. چند محوره هست. آره. معمولا بلوک‌های متریالی رو به هم میچسبونن که فیزیک خودرو رو کامل بکنه، مثل نقاشی بچه‌های مثلا چند سال دیدی که اینجوری خیلی ساده میکشن. بلوک متریالا رو به همین شکل داخلی دارید، یعنی ما CNC رو کامل داخلی داریم، ولی مشکلی که تو داخل به خاطر تحریما داریم، اون متریالیه که متریال حرفه‌ای پروتوتایپینگ هست رو ما نداریم تو ایران، که اسمش اپوووده، یه ترکیب چوب و رزین هستش. بله. برای صنایع هوایی هم همین کار میکنن، برای صنایع نظامی هم بسیار کاربرد داره توی مدل سازی، توی ماکت سازی، و به خاطر همین تحریمه. و حالا جدا از تحریم و سخت بودن آوردنش به ایران، بسیار هم گران قیمته. حالا همین بلوک متریال اینا رو با یه چسب مخصوصی به هم میچسبونن و دستگاه چند محوره CNC ماکت تو رو در واقع تراش میدن، یه پرداخت سطوح و معمولاً با یه کاور نقره‌ای رنگی بدنه رو پوشش میدن که تو بتونی با اون نورهای مخصوصی که تو اون دیزاین استودیو هست، تو بتونی رفله ها رو نگاه کنی، زوایا رو ببینی. به این هم دقت میکنی؟ ماهیت ساخت مدل همینه که ما نورپردازی‌های خاصی رو تو دیزاین استودیو داریم که تو بتونی تک تک این ماهیچه ها، بیرون رفتگی ها، تو رفتگی ها، همه آن چیزی که استایل ماشین تو رو شکل میگیره تو با دقت بررسی میکنی که اصلا این سطوح خوب آیا مدل شده یا نه، یه جاهای رفله نور روی این خوب حرکت میکنه یا نه. حالا فهمیدم چرا تو مثلا یه سری از این تیزرها بیرولای دقیق این مدلی هی داره بهت نشون میده، یا حتی مثلا تیزینگای اولیه. بله. چون یه فضای تاریکی که یه رفله نور از روش رد میشه. چون چیزی بوده که اول براشون مهم بوده، طراحی کردن، حالا پرزنت کردن هم داره میگه که ببین ما چی طراحی کردیم. دقیقاً ماشینایی که خیلی پریمیوم هستن روی موضوع خیلی توی تبلیغاتشون هم دقیقاً تاکید میکنن. یه دلیلی که ممکنه مخاطب عادی متوجه زیبایی اون خودرو، چرا تفاوت داره یه خودروی زشت، حالا جدا از فرم گرافیکی که تو مستقیما میبینی، با یه خودرویی که زیباست، توجه به تناسبات و توجه به کیفیت سطوح. یعنی اون تیمی که اینو مدل سازی کرده و اون تیمی که تونسته خیلی موفق اون کاغذ و اون ترانزیشن رو درست رعایت بکنه، یعنی این مچ بودن تیم طراحی و کست مدلینگ و تست کردن مداوم این توی مقیاس واقعی روی پروتوتایپ و موکاپ تو، این باعث میشه که تو این پروسه درست رعایت بکنی و محصول نهایی خب همون چیزی خواهد بود که تو داری تو این دیزاین استودیوی کانفرمش میدی یا ردش میکنی، چون در نهایت دوباره این اسکن میشه و مدل 3D آپدیت میشه. تو مثلا فرض بکن یه ایرادی روی سپر میبینی، اونجا با
در واقع کلی، یه نوع گل مخصوص مجسمه سازی و کلی مدلینگ، افرادی هستن که دیدم تخصص این کارو دارن، اضافه میکنن و با ابزارهای مخصوص، دیزاینر هم کنارشه شروع میکنه به تراشیدن. آروم ابزارهای خیلی بزرگ و متنوعی هم دارن تا برسه به اون چیزی که مد نظرش هست و ایرادش رو رفع کنه و بعد 3D رو بر مبنای اون آپدیت میکنن. مثلا یه مستندی دیدم اگه اشتباه نکنم اسمش Art of Design Abstract یا یه چیز توی این مایه ها بود، برای نتفلیکس. هر کسی که داره میبینه میشنوه بره اینو سرچ کنه. تو هر اپیزودش میومد میرفت سراغ یکی از حوزه های طراحی، بعد تو یکی از قسمت ها سراغ یکی از معروف ترین طراحای خودروی دنیا میرفت و اینو دیدم که مدل رو یک به یک ساخته بودن و یه تیمی اومده بودن با یه سری حالا ابزارهای مخصوص خاص خودشون. بله. اون گله رو میزدن. بله. و بعد شروع میکردن مثلا روی گله بله. کار کردن، شیار میدادن. بله. یعنی یه کار عجیب غریبی یعنی میکردن. خب خیلی از برندها توی دیزاین استودیوها به جای اون اپوود کل اون ماکت رو در واقع کلی میکنن و کلی رو مستقیما تراش میدن و بعد از اینکه تراش میخوره دقیقاً اون هنر، واقعا آرتیستایی که من اسمشون میذارم مجسمه سازن دیگه، اینا با درک و تعامل مشترکی که با دیزاینر دارن قشنگ میدونن دیزاینر چی میخواد و چی طراحی کرده و وقتی که اسکچ ها رو میبینن، روند دیزاین استوری رو میبینن، با هنر خودشون سطوح رو پرداخت میکنن با ابزارهای مختلفی که دارن تا اونجایی که واقعا کانفرم دیزاینر رو بگیرن، اون کسی که مسئول در واقع دیزاین هد اون برند هستش. و خب این خیلی پروسه شیرینیه، خیلی پروسه جذابی. من این پروسه تو ایتالیا تجربه کردم و از نزدیک دیدمش که چطوری هست و واقعا شاید روزها تو اون دیزاین استودیو تو با یه تخت ساده هم، یه اتاق خیلی ساده هم حاضری زندگی کنی ولی این مکاپ درگیر اون باشی. واقعا بی‌نظیره، واقعا تجربه خیلی شیرینیه، خیلی جالبه. حتما حالا گفتگو تمام شد بشینیم اون تیکه اپیزود رو ببینیم. حتما وقتی تعریفی کنی اینقدر کیف کنی قطعا ببینی. فکر کنم برات چون گفتی خیلی از مخاطبا احتمالاً براشون جذاب باشه، هر محصولی یا هر برندی تو یوتیوب سرچ بکنن مثلا دیزاین استوری، صحبت‌های اون طراح، روند شکل‌گیری اون دیزاین اون ماشین از اسکچ تا موکاپ تا پروسای مهندسی رو، اینا رو معمولاً خود شرکت‌ها ویدیوهایی رو تهیه می‌کنن، دیزاین استوری اون محصول می‌ذارن. خیلی جذاب، حتما برام ببینم. خب مدل سازی واقعی انجام شد. بله. ما ماکتش رو هم دیدیم، اصلاحات انجام شد، دوباره اسکن سه‌بعدی ازش شد. بله. حالا چه اتفاقی داره میفته؟ مراحل آخر کست مدلینگ دیگه، بر مبنای اون اینجا میریم سراغ اون CMF یا نه، CMF که هنوز خیلی جلوتره. مدل ساز بر مبنای اصلاحاتی که صورت گرفته از طریق اسکن و آپدیت میکنه کسش رو و تو این پروسه 4 ماهه دیگه این پروسه رفت و برگشت فیزیبیلیتی استادی یا مطالعات امکان سنجی تیم مهندسی هم تو این رفت و برگشت ها تمام میشه و فریز میشه. فریز که شد، اینجا تیم مهندسی شروع میکنه به دیتیل دیزاین که بهت گفتم و شروع میکنه به چیزایی که اینجا دیگه خیلی کاری به تیم طراحی ندارن. حالا بعضی وقتا ممکنه توی دیتیل دیزاین یه چالشایی به وجود بیاد، یه تغییرات ریزی به وجود بیاد که نیاز هست دوباره یه آپدیت‌های کوچولو. مثلا آقا این درب باکی که اینجوری طراحی کردیم ما الان رفتیم تو دیتیل دیزاین، هر نوع لولایی که برای طراحی می‌کنیم این برخورد میکنه با بدنه به خاطر ماهیت این فرمی که تو استایل کردی. اینو نیاز هستش که مثلا این قسمتشو یه بازنگری بکنه، یعنی پیش میاد یه تغییرات کوچیک اینجوری. قبل اینه که اسمشو بذارم فریز شد طراحی دیگه. میام حتی بعد از فریز شدن هم توی پروسه دیتیل دیزاین به یه چالشای اینطوری برمیخورن تیم مهندسی و تو مجبوری که حتی بعد از اینکه فریز شده یه جای خیلی خیلی کم تغییرات خیلی کمی رو ایجاد بکنی به لحاظ استایلی که اون مسئله محدودیت‌های مهندسی حل بشه. این که تمام شد، خب یه سری بچه‌ها هستن که تخصصشون اینتریوره. خب خیلی توی اینتریور پیچیده‌تره، تعداد جزئیات، ادوات، فانکشن ها، عملکردها بسیار بسیار بیشتره تا بیرون خودرو. بنابراین یه سری تیم با پلتفرم رابطه داره یا نه؟ آره دیگه، داخلی خودرو هم منظورم وابسته به پلتفرم یا وابسته به دیزاینه؟ به هر دوش وابسته است دیگه. شما
داری رو اون استراکچر داشبورد تو سوار میکنی، کنسول تو سوار میکنی، صندلی تو سوار پلتفرم میکنی. مگه یه چیز تخش ببین نی؟ کل این مجموعه شاسی خودرو، اتاق مگه شما طراحی نمیکنید روی اون سوار کنید؟ وابسته به اتاق مگه نمیشه طراحی بعضی وقت شاسی و اتاق مونوکوک یک تیکه است. خب مثلا چه ماشینایی اینطوریه؟ اکثر خودروهای سواری اینطوری ان. خودروهایی که پیکاپ هستن، وانت هستن، یا خودروهای شاسی بلندی که شاسی جداست و بدنه با یه سری اتصالاتی روی شاسی میچسبه و متصل میشه. اما اکثر خودروها مونوکوک، یعنی شاسی اتاق یکیه. این اتصال در واقع داشبورد تو توی داخل اتاق، جانمایی این، کاربریای این، سیستم تهویه‌اش، سیستم الکتریکش که من فکر می‌کردم، برقش، پلتفرم داره به شما دیکته میکنه. عیناً همینطوره. و خب میگم عرض میکنم این که خلاقیت تیم طراحی مهندسی که بتونه تو اون پلتفرم کارهای جدیدی بکنه. یه تیم معمولا اینجوریه که تقسیم کار داره. یه سری آدم‌ها با تجربه که دارن اون پروسه مهندسی داخلی رو میبرن جلو، یه سری آدم‌ها هم پروسه مهندسی اکستریور میبرن جلو. این همزمان داره میره جلو. تو دیگه از اینجا به بعد دیگه باید اون CMF رو شروع بکنی به کار کردن، ریز به ریز چیزایی که داخل ماشین تو لمس میکنی، میبینی رو، از بافتش، از تکسچرش، از پترنش، از متریالش، از اینکه اینجا سافت تاچ باشه یا اینجا هارد تاچ باشه یا اینجا سمی هارد تاچ باشه، سمی سافت تاچ باشه، چرم مصنوعی باشه، پارچه باشه، چرم طبیعی باشه، اصلا متریال دیگه ای باشه، پلاستیک باشه و همه این جزئیات رو تو با ریز به ریز مشخص فرض بکن پترن جلوی این ورودی اسپیکر این چه شکلی باشه. همه این جزئیات رو در واقع توی یه فایلی به اسم CMF باید تعیین تکلیف بکنی و اینو مشخص بکنی. این ارسال میشه مثل همه اتفاقات دیگه برای تامین کننده ها و کسایی که میخوان این قطعات رو بسازن. تازه دوباره ریپورت های اونا میاد که مثال زدم قبل از اینکه داشتم. و حالا اینا همه که فاینال شد باید شما یه تعداد محدودی تولید کنید بفرستید اداره‌های استاندارد و بیمه و بررسی. آره دقیقاً تو یا بیایید حتی تو خود کمپانی. ببین ما با توجه به تجربه و شناختی که داریم از قوانین، همه شرکت‌ها خیلی کم پیش میاد که تو اون پروسه کسب مجوزها دچار تغییرات خیلی عجیب غریب و بزرگی بشه که زمان و هزینه به تو تحمیل بشه. چون آلردی میدونستی که مثلا قوانین برخورد با عابر پیاده چجوریه، این سپر تو با چجوری طراحی بکنی، یا قوانین نورسنجی رو باید رعایت میکردی. اینا رعایت میشه. خیلی کم پیش میاد که تو پروسه مجوزگیری مشکلات عدیده یا عمده پیش بیاد. یعنی اونجا خیلی جای نگرانی نیست. مشکل پیش نیاد، ولی بعد برید نمونه بفرستید براشون. حتما نمونه ها رو میفرستیم که اینا رو دونه بدونه اینا رو این چیزا رو چک میکنن که آیا تو رعایت کردی یا نه. مارکت واقعی، مارکت نمیگن، چی میگن بهش؟ پری پروداکشن دیگه، محصولات، یعنی خب محصول کامل رو که آماده میکنین قبل از اینکه برید سمت اینکه تولید انبوه کنید. یه سری تستام داخلی باید خودتون انجام بدید دیگه. حتما همینطوری. یه رفت و برگشت این یه سری باگا داره. اینجا هم ممکنه اون قفل رو دوباره باز کنید، فریز شده رو دوباره باز کنید، تغییر بدید. نه معمولا تو این مرحله دیگه همچین اتفاقی نمیفته. اگه بیفته که دیگه واقعا یه خیلی دیگه عدد و ارقام‌های عجیب غریبی. جدا از اون دیگه تیم طراحی و تیم مهندسی خب دیگه خیلی ضعیف کار کردن دیگه که تو این مرحله قالب سازی هم شده که یه دونه واو، یعنی اصلا ریسک. شما هزینه قالب سازی یا هزینه عجیب غریب $1,000,000. خب ببین ما داریم در مورد یه فرآیند صحبت می‌کنیم که هد مثلا اون دپارتمان دیزاین، سرطراح، نمیدونم چی صداش میکنن، سرطراح، طراح ارشد، اینجوری به ما. آره طراح ارشد باید یک ارتباط الان دیگه آره طراح ارشد خودرو که هد اون دپارتمان طراحی مجموعه خودشه باید یک ارتباط عمیقی با بچه‌های مهندسی داشته باشه، اینا همینطور، با بچه‌های آرندی داشته باشه، با بچه‌های تیم خودش داشته باشه، با بچه‌های تولید داشته باشه، بچه‌های تولید هم داشته باشه. حالا از اون ور توی تیم خودش یک سری مسئول طراحی داخلی هست، یک سری مسئول مدلینگ هست، طراحی خارجی، اکستریور دیزاین. حتی شما توی مرکز دیزاین حرفه‌ای در سطح کلان از میگم شما یه دیزاین هدی و یه سری جونیور دیزاینر داری. مثلا فرض بکن 5 نفر وظیفه‌شون اکستریور. اینطوری نیستش که حالا صرفا فقط تفکیک بکنن.
ولی بعضی هستن که نه من اصلا به اینش کار ندارم. میدونی من اومدم دارم بریک داون تو ذهنم میکنم. خب ممکنه یه شخص باشه، بله. تو این فاز وظیفه تو اینه که روی مثلا ظاهر خارجیش، رو طراحی خارجیش کار کنی. تو این فاز ممکنه روی طراحی داخلیش کار کنی. اینجا روی مثلا CMFش داری کار میکنی که من ببینم کنار هم چیا رو بچینم. دارم نگاه میکنم میبینم فرایندیه که فوق العاده جزئیات زیادی درگیرشه، فوق العاده پارامترهای زیادی درگیرشه، فوق العاده مسئولیت سنگینی. شما تحت یه فشار روانی شدیدی هستی. حالا سوال من از شخص تو، بله، حسین وفایی داره چجوری این فشارها، این دقت بالا رو تو خودش حفظ میکنه که برون ریزی نداشته باشه، که یه جایی نزنه بیرون؟ چی کار داری میکنی؟ ببین ساده و خلاصه بهت بگم، من تقریبا زندگی خصوصیمو گذاشتم کنار و همه این پروسه‌ای که تو گفتی، همه این مشکلات، همه این محدودیتایی که با هم دیگه مرورش کردیم که توی سطح یک جهانی هست، تو ایران اینا رو 2 برابر کن. به خاطر حالا محدودیت‌ها و همه چیزایی که محدودیت‌های فرهنگی، اقتصادی و تو مجموعه مثل کرمانموتور این تجربه روند آرنده اولین باره و همه چیز خیلی جدیده برای همه و این دوباره کار سخت‌تر هم میکنه. داری یه فرهنگ سازی سازمانی هم انجام میدی دیگه، جدا از روند مثلا این چیزی که ما تو ایتالیا یاد گرفتیم، تجربه کردیم، این مدلی، حالا من اومدم اینجا اجراش کنم. شما دپارتمان‌های مختلف یه شرکت درگیری موضوع میشن، از بازرگانی بگیر تا مالی تا مارکتینگ، یعنی همه اینا رو درگیر میکنه و این دقیقاً این رونده یه چیز جدیدیه برای همه. خب و این خب میتونه روند کار رو مشکل‌تر و پیچیده‌تر بکنه. من اینجوری به تو بگم که همین الان که پیش تو هستم، تقریبا 4 ساله که من همکاری با کرمانموتور شروع کردم، دیزاین دیپارتمنتی وجود نداره، خود منم فقط و خود چون به قبلش هم وجود نداشته. یعنی ما تازه داریم اداره طراحی استایل رو ایجاد کردیم. من تو ورکشاپی که با دانشگاه الزهرا داشتم 2 تا از بچه‌های با استعداد رو جذب کردم. آروم آروم من تازه دارم اون در واقع استراکچر فیزیکی قضیه، اینکه تو یه فضایی به اسم طراحی استایل داری رو ایجاد میکنم. از این جهت اینو میگم که میخوام بقیه مجموعه چی؟ به هر حال مجموعه مثل ایران خودرو، سایپا حداقل از دهه 70 مرکز طراحی دارن. خب حالا من کاری ندارم به سطح امکاناتشون، ولی این رونده رو فارغ از کیفیتش بارها و بارها طی کردن. براشون جدید نیستش. من زندگی خصوصی واقعا گذاشتم کنار و تقریبا همه عزیزان من از من دلخورن، ناراحتن. من حتی خودم هم نمیبینم. پدر، مادر، عزیزانت و خب شاید بگم که اینطوری بهت بگم حسین، خب تو وقتی فداکاری زیادی نیازه. خب که تو هی فوش بخوری، همه ازت ناراحت باش، با همه بجنگی تا بخوای کارتو پیش ببری. اما من به نظرم برای توسعه کشورت نیازه که اینجوری رفتار کنی. اینا رو ولش کن. سوالی که اصلا برای من پیش میاد، تو وقتی این حد فشار رو داری تحمل میکنی، واقعا بعضی وقتا اشکم در میاد. خب قفل خلاقیت برات ایجاد میشه. این یعنی یه چالش خیلی جدیه. فریزو که داری میگی که تو اون دیزاین داری، اینو تجربه میکنی. خیلی خیلی چالش جدیه که تو بتونی همزمان این فشارها رو هندل کنی، فشارهایی از سمت حتی خانواده‌ات، از سمت دائم ذهن درگیره دیگه. آره. و حالا همه تو در کنار اینا اون اتفاقات اقتصادی و بالا پایینای جامعه ایران که هممون درگیرش هستیم، من بذار روش، چالش‌های زندگی شخصی رو بذار روش، همه اینا تو در کنار اینا دائما باید اون خلاقیت و اون فرش بودن رو هم نگه داری. بله. ظرف مغز آدمیه. بله. خب حجمش محدوده. یه حدی پرتر باشه، پرتر از نگرانی ها و فکرها و دغدغه ها و فشارها و مسئولیت ها، جای خالی نداره برای اینکه بتونه نوآوری کنه، خلاقیت رو بالاتر ببره، ابداع کنه. خب من چجوری این جای خالی رو نگه داشتم؟ که میگم زندگی خصوصی ندارم، یعنی زندگی خصوصی خودم تقریبا تعطیل کردم. که خب کجا داری خوراک تامین میکنی؟ خوراک ذهنی برای خلاقیتت داری تامین من چون واقعا عاشق دنیای دیزاین و کار دیزاین هستم،
این دائما داره من تأمین میکنه. یعنی هر روز که میرم، هر روز مثلا میشینیم ویدیو میبینم، یوتیوب، کرمان موتور میرم، با دوستای ایتالیاییم صحبت میکنم. یعنی همین که توی دنیای دیزاین زیست میکنم، این بهترین خوراکه برای من. کوزی کورنر چیه؟ کرمان، شهر کرمان. من خانواده‌ام تهران زندگی میکنن ولی هیچکس هنوز موفق نشد منو از کرمان بکنه. من کرمانی هستم و واقعا بهت بگم که چی داره؟ میدونستم این سوالو میپرسی. واقعا خب کرمان شهریه که من توش رشد کردم، بزرگ شدم، خاطرات من، هویت من، میدونی هویت من تاکید دارم روی این قضیه، از کرمان میگیره. من اونجا آرامش دارم، میدونی شنیدی که میگن هیچ خونه آدم نمیشه، هیچ شو آمریکا هم باشه دل تای میشه واسه کرمان، میدونی من واقعا کوزی کورنرم کرمانه. یه وقتای خونه خودمه، یه وقتای کافه دوستمه و جای خاصی نیستش. اینکه کرمان باشم حالم خیلی خوبه. تو فضا و محیط زیست بکنم. آره، شنیدن لهجه کرمانی خودش یکی از اون چیزاییه که انرژی منو تعریف میکنه. تو اولین نفری نیستی که داره میگه که کوزی کورنرم شهرم. حسین بارها شده که من توی مهمانی دوستانه بودم، دوستام داشتن میگفتن میخندیدن، موسیقی و آهنگ، من اون بغل داشتم کار میکردم. میدونی یعنی دیدن این آدم‌ها، دیالوگاشون، این فضا کلی به من ایده میده و کلی به من حال خوب میده. جدا از اون ایده که حالا بعض وقتا جرقه‌ای رخ میده، بعض وقتا اون روندی که تو ذهنم هستش، اون حال خوبه که باعث میشه که من بتونم کارمو پرفکت انجام بدم، خلاق باشم، ذهنمو فرش نگه دارم. من به خاطر همینه که هیچ وقت مستقر نشدم یه جایی. استقرار یه جایی که دفتر کار من باشه برای من مثل رفتن توی مردابه، میدونی؟ تو شهر بودنه با آدمای مختلف، رفتن این برابر. یه وقتایی یه وقتایی دفتر اسکچم میذارم تو کولم، سوار ماشینم میشم میرم تو کافه رفیقم میشینم، آدما میان میرم و اونجا میشم اسکچ میزنم و کار میکنم. و خیلی از پروژه‌ای که کرمان موتور رو من شاید تو کافه خلق کردم. آره و واقعا بر من خیلی شیرین و جذابه این قضیه. خیلی جالبه. خب خیلی چیزای جالبی یاد گرفتم. مرور کنیم با هم ببینیم که چقدرش رو تهنشین کردم تو وجودم، چقدرش رو نه. تو گفتگویی که داشتیم من متوجه شدم که فرایند خلاقه طراحی خود رو از طراحی پلتفرم شروع میشه. پلتفرم چیه؟ خودروسازای بزرگ جهانی میان یک فونداسیونی رو درست میکنن که طراحی اولیه شاسیا و انتقال نیرو و این داستان هست. بله. حتی از یک زمانی به بعد برای اینکه این فرایند گرون و پیچیده رو ارزونتر و سریعتر کنن، اومدن با هم همکاریایی انجام دادن، جوینت ونچر هایی رو ساختن که یک پلتفرم رو طراحی میکردن. حالا 11 تا 10 تا 5 تا 2 تا خودروساز از اون استفاده کنن، همزمان استفاده کنن. بله. پلتفرم که آماده میشه، نهایی میشه، در اختیار کمپانی های دیگه هم قرار میگیره. حالا ممکنه همزمان باشه، ممکنه با فاصله زمانی معمولاً باشه. با فاصله زمانی. علت این که تیپ و استایل خودروهای مختلف توی بازه‌های زمانی مختلف هم مشابه همه، دقیقا همینه که خودروسازهای متفاوت از پلتفرم‌های یکسان، از ساختار فنی تقریبا یکسانی استفاده می‌کنن. عیناً. حالا من یه خودروساز کوچکترم، میام یه پلتفرم یا یه خودروساز جهانی خریداری میکنم که یکم از زمانش ارزش گذشته، بله. و اون دیگه استفادهشو کرده، میارم تو سازمان خودم با ارتقاهایی. خب اومد تو سازمان خودم، حتی هنوز نیومده، من میدونم 3 سال دیگه، 5 سال دیگه، 10 سال دیگه دارم مذاکراتی رو میکنم که قرار این وارد بشه. همین دونستن مسیر آینده، استراتژی که میخوام طی کنم، به من دیدگاهی رو میده، به من اطلاعاتی رو میده که میام در اختیار تیم تحقیق و توسعه هم قرار میدم. بله. دپارتمان آرندین بله. میان این دیتا ها رو از من میگیرن که اوکی ما پس قراره مثلا 3 سال دیگه پلتفرم فلان رو بگیریم. از اون طرف موازی میرن شروع میکنن مذاکره کردن، مشاوره کردن با زنجیره تولیدشون و زنجیره تامینشون. از جایی که دارن مواد اولیه رو میگیرن، از جایی که دارن باهاش به کمکش
تولیداتش رو میکنن، قطعاتشون رو میسازن، دیتاهایی رو به دست میارن که در کنار تیم مثلا مهندسی با همراهی اونها تبدیل میشه تازه به یه بریف دیزاینی که قراره بره سمت تیم طراحی. تو اون بریف اطلاعاتی که وجود داره اون اطلاعات صنعتی و مهندسی هست، اطلاعات در مورد اون پلتفرم هست، در مورد تامین کننده ها هست، به اضافه هزینه ها و قیمت ها و برآوردهایی که هست، به اضافه مخاطبی که هست. حالا تیم طراحی وقتی با همچین داده‌ای مواجه میشه، چون در قدم اول تو گفتی جایی که قرار از خلاقیت استفاده بشه اینجا دقیقاً میاد نگاه میکنه آها ما قراره یه محصولی با این ویژگی ها با این محدودیت ها طراحی کنی، نگاه میکنه میبینه جامعه مخاطبش داره از این مدل ها از این برند ها استفاده میکنه، میگه حالا من بیام یه کار جدید کنم، بله، یک چیزی رو خلق کنم که جاهای دیگه اون مخاطبه تجربهش نکرده. عیناً همینطوره. یعنی تفاوت فاین آرتس و هنرهای تجسمی با هنرهای صنعتی همینه. هیچکس به توی نقاش نمیگه که ابعاد قابت باید مثلا 2:1 باشه یا حتما باید جنس پارچه در چیزی که روش داری نقاشی میکشی فلان پارچه باشه. تو کاملا آزادی. اما توی هنرهای صنعتی که مرز هنر و صنعت هست کاملا وابسته به اون مهندسی است و اینجا تو باید کریتیو باشی و اینجا تو باید اون در واقع خلاقیت خودت نشون بدی. تیم طراحی کار خودش رو اینطوری شروع میکنه که اسکچ کامل میزنه، طرح میزنه، میره ارائه میده، تصمیم گیرنده ها، مدیر عامل، هیئت مدیره وقتی که اوکی ها رو بدن، حالا به این سادگی هم نیست دیگه، کلی رفت و برگشت اتفاق افتاده. طبعا یه چند تا جلسه آره کلی رفت و برگشت اتفاق افتاده. توی قدم بعد میاد حالا اون اسکچ اولیه رو میبره سمت مهندسی سازی کردن، اندازه ها رو دقیق کنه، جزئیات رو بهش برسه، با تیم تولید با تیم مهندسی هی رفت و برگشت داشته باشه که چیزی که داریم طراحی میکنه اصلا شدنی هست نیست. اون بندگان خدا هم خودشون هی دوباره دارن میرن همه چی رو دبل چک میکنن، تریبل چک میکنن که ببینن آره بله. با تامین کننده های خودشون باقی چیزا که بتونن تو یک مسیر با شما پیش برن. وقتی همه اونها نهایی شد تازه میاد سمت این که مدل سازی سه‌بعدی رو انجام بدید. توی مدل سازی سه‌بعدی باز دوباره کلی آزمون و خطا و رفت و برگشت دارید. تو قدم بعد میرید سمت این که مدل سازی رو تبدیل کنید به ماکت 1:1. باز دوباره ماکته که آماده میشه ممکنه یه سری تغییرات دوباره کلی تغییرات و پولیش دارید. ماکت که آماده شد موازی باهاش بچهای داخلی و بچهای CMF که داشتن دیتیلا رو جنس مثلا متریالایی که داشته توی داخل ماشین استفاده می شده رو نهایی می کردن، کارشون رو که تمام می کنن میرید سمت این که قالب گیری ها انجام بشه، چند تا قالب سازی ها انجام بشه، چند تا پروتوتایپ واقعی ساخته بشه، پری پروداکشن بله پری پروداکشن داشته باشید که بعد تازه اون رو بفرستید برای اینکه تاییدا و استانداردها و این داستانا رو داشته باشید. همه اینا که برگشت تازه میرید سمت اینکه تولید کنید و به دست اون موقع زنگ میزنیم به بچهای مارکتینگ که آقا ماشینتون آماده است دیگه، حالا بیا شما برید پلنش کنید و کمپین بسازید، کمپین درست کنید و ماشین رو آماده ورود به بازار بکنید. این فرآیندیه که تا 7 سال پیش بسیار پرتنش و بسیار پرفشار و البته شیرین. بله 100%. تا 7 سال پیش 10 سال پیش این فرآیند طراحی 2 سال بوده، خود طراحی پلتفرم هم 5-6 سال داشته زمان می‌برده. الان به واسطه پیشرفت علم و تکنولوژی سریعتر شده، این طراحی داره زیر 1 سال انجام میشه. داریم در مورد استاندارد جهانی صحبت می‌کنیم. بله. شرایط برای داخل با توجه به اینکه جزیره ایم و 1000 تا سختی و پستی و بلندی جلو راهمونه یه ذره طولانی‌تره. حالا برامون خیلی مهمه. این میشه تازه فرآیند طراحی خودرو.
اومدیم به این نگاه کردیم، متوجه شدم که تو دانشگاه چیزی که تو قدم اول شروع کردم بهتون یاد دادن این بوده که لحاظ علمی طراحی خودرو رو متوجه بشید، با فیزیکش آشنایی پیدا کنید، زمین بازی رو بفهمید. آفرین. آره. جزئیات علمی رو وقتی روتون سوار کردن بعد تازه شروع کردی به شما دیزاین یاد دادن و با ماژیک چجوری کار بکنی، چجوری راندو کنی، چجوری پرسپکتیو رو درست بکشی، اینا رو تو استپای بعد بهتون میگم. دقیقاً. یعنی قسمت شیرینش رو میذارم آخرش. آره دیگه، برای بعدش. شخص تو ایتالیا، تو تورین اینو یاد گرفتی، تجربه کردی، برگشتی ایران، در مورد این صحبت کردیم که منبع الهامت کجاست، گفتی که کوزی کورنرم کرمانه. در مورد این صحبت کردی برای اینکه بتونی ذهنت رو باز نگه داری، آروم نگه داری، سوشالایز میکنی، با آدم ها میگردی، جاهای مختلف میری، فضاهای مختلف رو تجربه میکنی تا منبع الهامت خشک نشه و بتونی توی این فرآیند طولانی، پرفشار، سخت و زمانبر مسیر خودت رو طی کنی. به نظر چیزی از قلم افتاده که بخوای الان بهش اشاره کنی، در موردش یادآوری انجام بدی؟ من چیزی که دوست دارم توی آخر گفتگومون بهش اشاره بکنم حسین، دلیلیه که من برگشتم ایران و سوالیه که تقریبا همه از من میپرسن که تو مثلا عقل تو از دست دادی مثلا برگشتی، یا چرا اصلا برگشتی؟ تو که همون ایتالیا میتونستی کار بکنی، برگردی اینجا. حالا جدا از مسائل، تو داشتی با طراح لامبورگینی کار میکردی؟ با کی کار میکردی؟ یه چیزی تو ذهن من اینطوری من هست. چند تا در واقع با یکی از دیزاین استودیوهای داشتی کار میکردی؟ آره، با دیزاین استودیوهای مختلفی کار کردم، با خود برندها، مثلا با دوکاتی من کار کردم. توی 3 تا پایان نامه‌ای که دانشگاه داشتم، پروژه‌های خیلی جدی و رسمی آفیشالی با دیزاین هد پورشه، با دیزاین هد نیسان و دیزاین هد مرسدس بنز توی ورکشاپ تو دانشگاه ما دائما با این دیزاین هدها به صورت رسمی پروژه کار می‌کردیم. و بعد از دانشگاه هم در واقع یه چند تا این فرایند کار من با کرماموتو شروع شد، من مدت‌ها فریلنسری با دیزاین استودیوهای که تو تورین زیاد هستن کار می‌کردم. من از کودکی واقعا کرمان رو دوست داشتم و واقعا ارق زیادی به شهر کرمان و کشورم دارم. و خب کرمان موتور همیشه تقریبا همسن منه. کرمان موتور، من متولد 69 هم، کرمان موتور مثلا 72 راه اندازی شده خط تولیدش. سال سوم مقطع کارشناسی رو باید 2 تا پایان‌نامه ارائه می‌کردیم. یه پایان‌نامه گروهیه که خود دانشگاه تعیین می‌کنه، یه پایان‌نامه انفرادی که خیلی برای دانشجوها در واقع تعیین کننده است برای آینده زندگی حرفه‌ایشون، که تو یه برندی رو انتخاب می‌کنی، با اون برند ارتباط می‌گیری. حالا یا اون برندهای شریک دانشگاه هستن یا برندهایی هستن که خودت ارتباط گرفتی به خاطر رزومه خوبی که داشتی، اونا پذیرفتن که به تو پروژه بدن برای پایان‌نامه انفرادی ایندیویدوال. من نمره 3 کلاس بودم و میتونستم تقریبا با اکثر برندهای مطرح پایان‌نامه انفرادیم کار بکنم. اما تو مقطع تصمیم گرفتم که یه ریسک بکنم تو زندگیم و با کرمان موتور این پایان‌نامه‌مو تابستون سال قبلش که اومده بودم ایران، به سختی تونستم با مدیر عامل کرمان موتور یه دیداری داشته باشم و براش توضیح دادم که اصلا من کجا هستم، دانشگاه من چیه، رشته من چیه، من چیکار دارم میکنم. و با پیگیری‌های زیادی که کردم تونستم موافقت اینا رو کسب بکنم که در واقع اسپانسر من بشن برای پایان‌نامه. یعنی این ایده از 1 سال قبل شکل گرفته بود و اولین اتفاق آرندی که کرمان همین پایان‌نامه‌ای که یه ماکت مقیاس 1.4 الان تو دفتر مدیر عامل اونم هست، تو ایتالیا ساخته شده. و خب نمیخوام بگم که اتفاقاتی که الان توی صنعت خودروسازی کرمان موتور توی بخش خصوصی الان رخ داده من عاملش بودم. ببخشید. اما من تمام تلاشمو کردم که چیزی رو بسازم که وجود نداشت و بارها رفتم و آمدم، بارها نشنیدم و اصلا نه منتظر فرش قرمزی بودم نه منتظر حمایت خاصی بودم. داشتی میگفتی خب چرا حاضر شدی این سختی رو تحمل؟ دلیلش اینه که من فکر میکنم که با این نگرش که شما میتونی به توسعه کشورت کمک بکنی، اینکه از خودت بگذری، از اون زندگی شخصی بگذری. من اگه تو الان تو ایتالیا بودم احتمالاً هم ماشین بهتری داشتم، هم خونه بهتری داشتم، هم زندگی آرامتری داشتم، هم
برای خیلی مهمه که به خاطرش حالا به هر حال بعضیا به خاطرش مهاجرت میکنن و قابل احترامه. من سعی کردم از این خودم بگذرم و من به نظرم میاد که ژاپن، چین، کره و همه کشورهای توسعه یافته و یا در حال توسعه آدم‌هایی با چنین نگرش‌هایی دارن، یعنی با چنین نگرش‌هایی به سمت توسعه رفتن. اینکه تو بتونی یه کالچری ایجاد بکنی توی مجموعه‌ای، توی فضایی که تا به حال نبوده و یک تنه این رو جلو ببری، با همه گفتگو کنی، با همه مذاکره بکنی، با همه چانه‌زنی بکنی و هی بری بیای و هیچ وقت ناامید نشی از این همه نهی که میشنوی، از این همه مانعی که در مقابل تو قرار میگیره. و چیزی که دوست داشتم در پایان مکالمه‌مون بگم این بود که این رو یکم توضیح بدم که چرا من برگشتم و من دارم تو کرمانتو چی کار میکنم. یکی از دوستام گفتش که یه عادتی، حالا با نیت خیلی خوب اینو به من میگن که مثلا حسین دوست داریم تو رو ببینیم یه روزی تو برندهای بزرگ که فلان ماشین کار حسینه. من همیشه بهشون میگم که اون خیلی خوبه، ولی من واقعا آرزوم اینه که کرمان موتور، برند KMC یا برندهای داخلی کشور که من توی کشور خودم دارم کار میکنم در سطح جهانی محصولات خیلی خفنی تولید بکنن، عرضه بکنن و من بگم که من دیزاینر این ماشین بودم. برای من این ارزشه. اگر اون جنگ که خودتو وصف کنی به یه چیزی بزرگی که ساختش موجوده، بخوای از اون اعتبار بگیری توی ساخته شدن یک چیزه که نبوده تو نقش جدی داشته باشی، یعنی تو این برات خیلی ارزشمندتره. عیناً همینطور. یعنی یکی فردا 10 سال دیگه 5 سال دیگه از من بپرسه که تو برای توسعه کشور چیکار کردی، من یه کارنامه‌ای دارم. تو برای اینطوری میگی من دارم به این فکر میکنم که برای تو مهمه که از یک چیزی که ساخته شده اعتبار نگیری، خودت به یک چیزی در حال ساخت اعتبار بدی. عیناً همینطوره. یک استراکچری رو به وجود بیاری و جدا از مسائل اینکه اینو به وجود میاری، تو یه امید مضاعف دوچندانی برای بسیاری از جوانترهای خودت ایجاد میکنی. تو ورکشاپی که من با بچهای الزهره داشتم، اولین برخورد آکادمی که من با بچهای ایران، بچهای الزهره هم خانومه؟ بله، دانشگاه رشته طراحی صنعتی. نکته خاصی مد نظرت بود؟ نه تو ذهنم اومدش در مورد طراحی خودرو برای دخترها رفتی ورکشاپ گذاشتی. جالب بود برام. طراحی صنعتی خب ما تو ایران شاید ترانسپورتیشن نداریم. خیلی برای من جالب بود. برای خودم هم خیلی جالب بود و دوست داشتم که اتفاقا خیلی هم میگفتن که اینا شد. استقبال بسیار خوبی داشتیم و خیلی میگفتن که اینا دختران چیکارشون به ماشین و کار دیزاین. نه من از این زاویه نگاه نمی‌کردم. از این برام جذاب بود که چقدر مثلا موضوع ممکن بوده برای اونا جذابیت داشته باشه که بیان مثلا ورکشاپ. خیلی استقبال خوبی داشتیم و تو این مدت مثلا 5-6 ماهی که من هر هفته 1-2 روز میرفتم دانشگاه الزهره ریویو میکردیم و این موضوع رو جلو میبردیم، من امیدی که تو چشمای اینا واقعا موج میزد رو میدیدم. چه سن و سالی اینا؟ مثلا ارشد بودن یا متولدین بچهای مثلا لیسانس دهه اواخر دهه 70 و 80 اکثرا بچهای لیسانس جنریشن زی. آره دقیقاً. و من اینو میدیدم که اینا با چه اشتیاق و پشنی، انگار که یه رویایی اتفاق افتاده که یه خودروسازی به صورت رسمی اومده دیگه ورکشاپ برگزار کرده و این خودروساز دیزاین هد داره و قراره که از دل این ورکشاپ 1-2 نفر واقعا جذب بشن. من روز اولی که براشون صحبت کردم گفتم بچه‌ها من نیومدم اینجا که آخرش یه عکس با هم بگیریم و بگیم که ما حالا مثلا یه کارگاه دیزاین برگزار. من دنبال اینم که 1-2 تا از شما که تالنتین رو بردارن که به من کمک بکنه تو این مسیر. و تو باور نمیشه که تو این 6 ماه اینا چجوری میدویدن و چجوری کار میکردن. همین خوبه و این همین یه نقطه چقدر اثر درخشانیه. اگر الان ایتالیا بودی میتونستی این اتفاق قطعا نمیافتاد. این اتفاق قطعا نمیافتاد. نه به قول تو اون برق زدن چشم تو اون بچه‌ها شکل میگیره، نه برای خودت یه فرآیند لذت بخش و تجربه جالب و دقیقاً همینطور. و ایده بزرگی که من دارم اینه که بتونم اون دانشگاهی که توش درس خوندم تو ایران ایجاد کنم، یعنی رشته ترانسپورتیشن دیزاین رو اینجا آفیشیالی با آدمای درجه یک از اروپا بیارم و همون اساتیدی که به من درس میدادن به بچه‌هایی که حالا به هر دلیلی امکان مهاجرت ندارن. لزوما برای چیزم نمیتونی بگی من دانشگاهشو میخوام رو بندازم و بیاری ورکشاپ برگزار کنی. آره یعنی وقتی علاقه میدونی چی میگم، بله منظورم از دانشگاه خود ما تو ایتالیا یه ساختمان
سه طبقه کوچیک بود، کلا یه یونیورسیتی دیزاینه دیگه. منظور از دانشگاه اون فضاهای عظیمی که توش گم میشی نیست. نه دارم میگم پلتفرم رو ساختن رو عیناً همینطوره. امیدوارم حالا مثلا کیوان موتور توی این پروژه کنارت باشه. واقعا حسین الله شاید این جمله ها کلیشه‌ای باشه ولی واقعا دلم میخواد ازشون تشکر بکنم، از دوستانی که تو کیوان موتور کمک کردن. واقعا زندگی ما رو ساخته دیگه. واقعا مدیر عاملمون آقای فیروزی و همه آقایونی که تصمیم گیر هستن تو کیوان موتور بسیار بسیار به جلو بردن این ایده و اینکه من بتونم این روند حرفه‌ای کار دیزاین رو پیش ببرم واقعا کمک کرده و من قلبا ازشون ممنونم. میدونی من هر روز با دلم میدوام سمت کیوان موتور. دم اونا گرم، دم خودت هم مرسی، متشکرم. این گفتگو رو دوست داری به کی تقدیم کنی؟ دوست دارم به پدر مادر عزیزم تقدیم. عالی. سلامت باشی حسین جون، دمت گرم. خیلی به من مزه داد. مرسی که به کوزی کورنر اومدی. به منم خیلی خوش گذشت. والا نمیدونم هیچی نخوردی، یه چایی خوردی سوخت. خیلی متشکرم از پذیراییت، بسیار تجربه شیرینی بود حسین جان. کار درخشانی کردی و با قدرت ادامه بده. حتما. مرسی. حالا بعد صحبتمون ان شاء الله کیکتو بخوری. حتما همون کیکی که نشون کرد. دمت گرم به کوزی کورنر اومدی. مرسی. به من که چسبید. مرسی. دمت گرم که تا اینجای برنامه همراهمون بودی. همونطور که دیدی این یه کار تیمی و کلی آدم دارن براش زحمت میکشن. ما جا هدفمون اینه که بتونیم تبدیل بشیم به یه پادکست بین‌المللی. ازت میخوایم که پلتفرم‌های مختلف ما مخصوصا یوتیوب رو حتما سابسکرایب کنی. بیا اینطوری بهش نگاه کن که به جایی برسیم قدرت رسانه‌ایمون در حدی بشه که کریس بنگل طراح ارشد سابق BMW رو به کوزی کورنر بیاریم و در مورد فرایند خلاقش باش گپ بزنیم. با سابسکرایب کردن کانال یوتیوب ما، با بزرگتر شدن کامیونیتی ما. مراقب خودت باش، به زودی میبینمت.